فکری میدم اونایی که دوست داشتن از امشب میتونن آغاز کنن ثبت نام طرح TNT مشاوره رو، که اتفاقای خوبی میفته. ما هر سال اردوی مرگ رو میذاشیم بعد از عید آغاز میکردیم، امسال مرگ رو گره زدیم به TNT که اتفاقای جذابتری بیفته. فقط به توضیحات امروز من خوب توجه کن و دقت کن که بتونیم واقعا اتفاق خفنه رو با هم جلو ببریم. خفنا چطورن؟ اونایی که امروز رشد آزمون داشتن چطور بوده؟ چقدر پیشرفت داشتن رشد آزمونیا؟ رشد آزمونیا ماشاءالله 400 هزار 800 600 550 480 چه خبر 520 600 به 6 و 700 آریان دمت گرم ماشاءالله 700 تا خیلی شلوغه، دمتون گرم. 900 تا 500 تا 800 تا 400 تا 7100 6 و 800 از 4 و 800 به 5 و 500 دمت گرم. 6 و 800 به 7 و 100 ماشاءالله 7 و چقدر تون میره. 7000 شد بالاخره امیر، دمت گرم. 7000 و 7 و 500 سنجری خیلی حال کردم، استوریت هم کردم، دم تک تکتون گرم. یه دسته از داوطلبین هم امروز کاهش تراز داشتن که میخوام راجع به اون موضوعات هم امروز صحبت بکنم. فقط همراه من باش، هیدرچی هم حتما بده و نتیجه شو واسه من اسکرینشو بفرست. ماشاءالله 5300 به 5800 5300 به 5750 6 به 6 و 600 دمتون گرم بچه ها. چرا هرچی تلاش میکنیم نمیشه؟ دقیقا امروز میخوایم راجع به چرا هرچی تلاش میکنیم نمیشه با هم صحبت بکنیم و به نتایج خوبی با هم دیگه امروز برسیم. همه چی راجع به امروز، راجع به همه چی صحبت میکنیم. ماشاءالله 7000 ماشاءالله. چت رو ببند دیگه مهدی که من تمرکز کنم و کارمون رو با هم آغاز بکنیم. خب دوستان عزیز من، چند تا نکته رو من اول کار بگم. دوست دارم شما هم توجه بکنید، کاغذ قلم هم همراهتون باشه، مطالب امروز رو یادداشت بکنید. ببینید بچه ها، دو روز پیش متاسفانه یک اتفاق بدی در اکانت تلگرام من رخ داد و خب همه چی پرید و دیلیت اکانت شد و نتونستیم هم اکانت رو برگردونیم و دیدم که داره زمان از دست میره تا بخوایم منتظر باشیم همون اکانت قبلی برگرده. تصمیم گرفتیم که در واقع با شماره جدید داخل تلگرام استارت بزنیم. خواهش دارم از تک تکتون دقت بکنید بچه ها، من برای اینکه دیگه حالا مثلا حجم تلگرام سنگین نشه و میخوایم از اینجا بعد وایس بفرستیم، در واقع پادکست بفرستیم، همه این چیزای جذاب میخوایم با هم داشته باشیم، دقت کن. من دو تا شماره گذاشتم، یکی خواهش دارم ازت با این شماره ها تماس نگیر، اذیت نکن، فقط در تلگرام با هم در ارتباطیم، پیامک هم نده در واقع، یعنی فقط ما داخل تلگرام. این دو تا شماره دقت کن. اونایی که پیداشون کردم که هیچی، یه دستی از شماها عزیزانم پیدا نکردم، دو تا شماره بهت میدم. این دو تا شماره رو دقت کن داخل تلگرام، اینم نگو تلگرام نداره. مثلا من تو تلگرام دارم چت میکنم و طرف یه دفعه اس ام اس میده استاد این تلگرام نداره. اصلا اینا تلگرام داره، اگر تو منو پیدا نمیکنی آپدیت کن تلگرام تو، مشکل از تلگرام شماست. اونایی که پیداشون نکردم خوب دقت کنید، اونایی که پیداشون نکردم به هر دو تا شماره داخل تلگرام به من پیام بده. اومدم تقسیم بندیتون کردم، این تقسیم بندیم هم هیچ معیار خاصی نداشه که بگی اونا مثلا این کد یکه، این مثلا ایرانسل، هیچ تقسیم بندی خاصی نداشته. اومدم تقسیم بندیتون کردم چون هر خط تلگرام اجازه میده مثلا من میخوام رشته مثلا انسانیمو جدا کنم، ریاضیمو جدا کنم، ترجمه‌مو جدا کنم، هنرمو جدا کنم، زبانمو جدا کنم، 11ام تجربیمو جدا کنم، چون میخوام اینا رو طبقه بندی بکنم. هر اکانت تلگرام قابلیت نداره که تو 10 تا فولدر بسازی طبقه بندی کنی شاگرداتو. به خاطر همین دو دسته کردم که نظم کاری بهتر و بیشتر بشه. پس شما اسم و فامیلتو مثلا مهدی پهلوانیان، آقا اسمشو مینویسه، تکست میده داخل هر دو تا تلگرام واسه من میفرسته. من داخل کانال پیشتازان آیدی من گذاشتم، واسه خودم خیلی ناراحت کننده بود که متاسفانه بعضی از شماها در واقع آدرس کانال رو نداشتین. اومدی مثلا پیامد استاد من شاید بلاک کردی. آقا بلاک نکردم، توضیحاتشو داخل کانال تلگرام
گذاشتم. کانال تلگرام اون از این بعد داشته باش که همه اطلاع رسانی ها داخل کانال تلگرام و پیج اینستاگرامه که هر دوتاشو داشته باش. خیلی بده مثلا ما تو تلگرام با هم در ارتباطیم بعد تو کانال مثلا نداری، مثلا زنگ زدی پشتیبانی کلاسینا که آقا مثلا چی شده منو بلاک کرد، ما بلاکت نکردیم، دیلیت اکانت شد، در واقع اکانت تلگرام مشکل اساسی واسش پیش اومد. حالا نمیخوام به جزئیاتش بپردازم، دلایلش هم هیچ اهمیتی نداره، بازم دوست دارن بیان هر بلایی میخوان سرش بیارن هیچ اهمیتی نداره، ما با کارمون و نتیجه پاسخ میدیم. پس بیا اسم و فامیلتو به این دوتا خط بفرست. اون فرم اولیه بود، اون فرم اولیه بود که برات فرستادم، نامت بود، نام خانوادگی، نام پدر، شماره تماس، رشته، ترازت چند بود، اونم دوباره واسه من بفرست. پس یه دونه اسم و فامیلتو جدا تکس بده، یه دونه هم در قالب همون فرمه رو دوباره برای من بفرست، چون اطلاعات قبلی متاسفانه همه پاک شده. پس اینو دوست دارم توجه بکنی، شما اونایی که پیداشون نکردم داخل تلگرام بعد از کلاس بیان اسم و فامیلشون رو برای من بفرستن. اگر من تا فردا صبح پیداتون کردم فبحل مراد، اگر پیدا نکردم اینجا پس چی شد بچه ها؟ این فقط تلگرام، تو رو خدا گوش کنید، فقط تلگرام، یعنی تو جای دیگه پیام نده. اگه پیام دادی تا فردا ساعت 10 صبح پیدات نکردم، بیا به این خط داخل واتساپ پیام بده. پس چیکار کن؟ اگر تا فردا صبح پیدات نکردم، فردا صبح بیا داخل واتساپ همین خط به من پیام بده. دقت کردی چی شد؟ پس اگه پیام دادی تا فردا صبح ساعت 10 من پیدات نکردم، بیا تو واتساپ این خط به من پیام بده که من بتونم پیدات بکنم. داخل واتساپ این خط واسه من چی میفرستی؟ نام، در قالب یه پیام، نام، مثلا مهدی پهلوانیان، نگاه کن درست بفرست برام، مهدی پهلوانیان تجربی، تلگرامش مثلا اینه، شماره تماسش هم اینه. این واسه من بفرست تو واتساپ اگه من تا فردا صبح پیدات نکردم. نام، نام خانوادگی، رشتت، شماره تلگرام، شماره تماست، در قالب فقط یه پیام. این خواهش رو ازت دارم که انشالله کسی بی برنامه نمونه و زودتر بتونیم اون نظم سابق رو پیش ببریم با هم. این پس اولین نکته‌ای که خواهش میکنم ازت توجه داشته باشی که انشالله هرچه زودتر در واقع بچه هم که پیدا نکردم 90%تون رو پیدا کردم، یه تقریبا شد 20 نفر 15 نفر که پیدا نکردم، پس بیا اول تلگرام، بعد اگه چیز نشد بیا داخل واتساپ پیام بده. این پس توضیح اول، گام اوله. خب بریم سراغ جلسه‌مون آغاز بکنیم و دوست دارم توجه بکنی. خیلی سوال میپرسید راجع به آقا این طرح TNT داستانش چیه، چه اتفاقی قراره بیفته. ببین بچه ها، ما الان یه دونه طرح پرو رو داریم که مشخصه دیگه، مشاوره، برنامه‌ریزی، همه چی هست. یه دونه طرح اسمارت رو داریم که اینم مشخصه، و یه طرح جدیدی داریم تحت عنوان TNT مشاوره. خوب دقت کن، من تو این طرح قراره چیکار بکنم؟ اینو توجه کن چون خیلی سوال میپرسید، بگم بعد بریم سراغ مطالب، یه بخششو بگم. آقا تو این طرح TNT مشاوره میخوام چیا ایجاد بکنم برات؟ خوب دقت کن آقا، ایده از آلمانه. آقا چیه این ایده؟ از مدارس آلمانه. آقا تو مدارس آلمان چه اتفاقی میفته؟ تو یه سبکی از مدارس آلمان میان، مثلا مثال دارم میگم، منم ایرانیزش میکنم به توضیح دارم میدم. مثال دانش آموز میخواد مثلا دینی بخونه، خب اونا که در واقع دینی ما ندارن، این دین و زندگی میخواد، دینی دهم درس 1 تا 3 رو میخونه، بعد از دینی دهم درس 1 تا 3 آزمون میده، بعد که آزمون داد اگر قبول شد نتیجه مطلوب گرفت، بعد میره مثلا دینی درس مثلا 4 تا 6، مثلا شیمی میخواد بخونه، تا شیمی 10 فصل 1 پاس نشه، یاد نگیره، مسلط نشه، نمیره شیمی 10 فصل 2. یه سبکی از مدارس آلمان این مدلیه، یعنی معلم ها دانش آموزا اون وقت جدان، مثلا به فرض میگم 5 نفر میرن تو این کلاس، به اینا مثلا فشار درس میدن، اینا بعد نمره قبولی فشار بیارن، فشار کامل بفهمن، از این کلاس میرن مثلا تو کلاس گرما، از کلاس گرما مثلا در میرن، میرن تو کلاس مثلا مغناطیس، اینجوری دارن میرن، مثل دانشگاه های خودمون تر واقع. تو باید یه چیزی رو نمره قبولی
کسب بکنی تا یه پله بری بالاتر. به مدرسه همون هم اینه، ولی این مبحث به مبحث این مدلیه. یعنی تو باید یه مبحثی رو یاد بگیری، مسلط بشی، جا بیفته، آزمون بدی، قبول شدی میری مبحث بعدی. حالا من تو طرح تینتی میخوام چیکار کنم؟ من واسم 300 دانش آموز تو این طرح میتونه بیاد. خوب دقت کن، به درد کی میخوره؟ اونی که عالی داره پیش میره، اونی که متوسطه، اونی که صفره، اونی که زیر صفره. یعنی به درد هر 4 دسته میخوره. آقا تو 4 تا دسته مختلف طرف میتونه وارد این طرح بشه. خب آقا عالیه با زیر صفره چه فرق داره؟ عالیه سرعت پیشرویش بیشتره، عالیه سرعت پیشرویش بیشتره. و این طرح TNT در هفته حداقل 4 کارگاه داره. آقا کارگاهش کجا برگزار میشه؟ حداقل 4 تا کارگاه اسکای روم داره هفته، حداقل 4 تا. مثلا ممکنه یک شنبه کارگاه داشته باشه، یک شنبه کارگاه داشته باشه، سه شنبه کارگاه داشته باشه، چهار شنبه هم کارگاه داشته باشه. هفته حداقل 4 تا کارگاه اسکای روم داره. آقا کارگاه اسکای رومش چه مدلیه؟ کارگاه اسکای رومش 1 ساعته. خب آقا تو 1 ساعته چه اتفاق میفته؟ خوب دقت کن، تو این 1 ساعته 10 دقیقش برنامه داده میشه. یعنی برنامه داوطلب و خودم میدم، ولی داخل کارگاه دیگه، تو PV تلگرام نیست. گرفتی چی شد؟ برنامه داخل کارگاه داده میشه. آقا به چه شکله؟ یه برنامه کلیه؟ نه، برنامه ها صدبندی میشه، پله پله با هم جلو میبریم. مثلا ممکنه یه آدمی که صفره انقدر قوی کار کنه، یه پله بیاد بالاتر به متوسط خودشو برسونه، باز از متوسط یه پله بالاتر بیاد عالی. آقا چرا این طرح اصلا شکل گرفت؟ این طرحو من شکل دادمش که اون دسته از دانش آموزایی که مشاور داشتن از اول سال تا الان راضی نبوده به هر دلیلی و دیگه نمیتونه هزینه زیاد بکنه، مثلا بیاد پروفشنال ثبت نام بکنه که بهترین طرح ماست، نمیتونه بیاد تو این طرح به صورت خیلی کامل، دقیق و جامع برنامه بگیره. پس گرفتی چی شد؟ علتش یه دستی از بچه‌ها از نظر مالی در توانشون نیست مشاوره بگیرن. 5 ماه تا کنکوره، میشه ماهی چقدر؟ ماهی 300,000 تومان. یعنی مثل یه دونه دانشجوی مثلا پزشکی ترم 1 که مشاوره میده مثلا ماهی 300,000 تومانه، بعد وقت امتحاناش هم مثلا خیلی وقت شما رو رها میکنه، که این اتفاقو تجربه کردین دیگه، خیلی وقت امتحان ترمش میشه شما رها میکنه، میان ترمش میشه خبری ازش نیست. ولی ما اینجا 4 شب در کارگاه، یا 4 صبح یا 4 ظهر، همه رو با هم فیکس میکنیم، ست میکنیم. توی کارگاه ها برنامه داده میشه. و حالا آقا برنامه که داده میشه، اگر کلاس TNT هم ثبت نام بکنیم کمک میکنه؟ آره، در راستای کلاس TNT هم میتونه پیش بره. ولی اگر هم کلاس TNT نکته و تست ثبت نام نکردی، باز میتونی تو این طرح نکته و تست مشاوره شرکت بکنی. یعنی ما این در نکته و تست مشاوره رو به روی همه باز کردیم. یعنی از این جهت میتونه یه اتفاق خوب و بی‌نظیر واسط باشه. گرفتی چی شد پس داستانو؟ یا شاید اگه میخوای فیلمو بگیری بگیر. بسته صدای من؟ 1 2 3 بگو شروع کنیم. یاشار هم میخواد فیلم بگیره، چون اون خبر خوبی که گفتم میگن آقا نگیره، هر وقت گفتم شروع کن یاشار، میگن آقا خیلی از آدم ها، ببین الان من میخوام اتفاقی بیفته. ببین تو همه جای ایران تو یه محصول میخوای بخری، تو بعضی از چیزا همه تون مثلا وحدت رویه دارید. آقا مثلا تو وقتی میخوای چیپس بخری میری چی میخری؟ میدونی چی توز میخری؟ وحدت رویه داری، میدونی اون محصول با کیفیت ترین محصولی که میتونه در واقع در اختیار تو قرار بده. یا وقتی میخوای دفتر بخری، میدونی بهترین دفتر سیمی چیه؟ مثلا پاپکوه. وحدت رویه داری. توی بحث مشاورم هدف گذاری که تو ذهن من اینه که ما بیاییم مبلغ رو انقدر پایین بذاریم که همه بتونن از این سیستم درست استفاده بکنن. استارت بزن. طرح TNT مشاوره چیه؟ در طرح TNT مشاوره این طرح به هر داوطلبی تو هر سطحی میتونه کمک بکنه. ما حداقل هفته‌ای 4 تا کارگاه داریم. هفته‌ای حداقل 4 تا کارگاه داریم. تو کارگاه برنامه داده میشه. شما نیاز به هیچ کتاب تستی تو این طرح نداری. خودم
خوراک تستی هر روز تو وسط مشخص میکنم متناسب با سطح داوطلب، مثلا سطح ضعیف، سطح متوسط، سطح صفر، سطح خیلی خوب، سطح روبه بالاست. تست تو مشخص میکنم، باید بیای شب به شب چک نویس و پاسخ اون تست رو ارائه بدی. حالا بعدش باید بری داخل آزمونی که واسه تعریف میکنم روی سایت کلاسینو، آزمون رو هم بزنی. اگر نمره قبولی رو کسب کردی میریم فصل بعدی. مثلا در درس فیزیک ما شروع میکنیم، مثال دارم عرض میکنم، فشار رو میخونیم، شما فشار تکلیفت مشخص میکنم، تکلیفت رو میزنی، تکلیف رو که زدی اون وقت فشار مسلط شدی، آزمون هم دادی، درصد مطلوب کسب کردی. بعدش مثلا میریم گرما، گرما رو کار کردیم. آقا اینا بر چه اساس؟ ترتیب و اولیه یک، اینکه استادای شما این مباحث رو درس داده باشن، حالا استاد چه در کلاس اینو ممکن معلم مدرسه باشه یا حالا آموزشگاهی حضوری که تو شهرستان ها داری از استادها کمک میگیری، یه یعنی در راستای اونه. پله پله میبریم جلو از نظر اهمیت مبحث و پایین تر بودن ریسک پاسخدهی در جلسه کنکور. مثلا یه مبحثی مثل حرکت، یه مبحثی مثل دینامیک ممکنه ریسک پاسخگویی تو اینا خیلی بالا باشه، ولی تو فشار و گرما نسبت به حرکت و دینامیک ریسک پاسخگویی و سرعت تسلط بیشتره. من میخوام تو این تر هر وقتم اضافه بشی به من میتونی با سیستم همراه بشی بیای جلو. کارگاه که برگزار میشه رفع اشکال صورت میگیره، هر شب یکی از داوطلبا میاد تجربه خودشو میگه، یکی از داوطلبای زحمتکش جنگجوی درجه یک میاد تجربه خودشو میگه که من این تجربه رو به دست دادم که بیاد به بقیه کمک بکنه. یعنی کارگاه های یک ساعته ای که 4 روز در هفته برات برگزار میشه در راستای مسیر طوفان فکریه. بسیار بسیار زیاد این طرح میتونه به کسی که خوی جنگجو بودن تو وجودش هست کمک بکنه. پس اگه واقعا جنگنده ای وارد این طرح شو، در غیر این صورت این طرح کمکی بهت نخواهد کرد. اینو یاشار میخواست فیلم بگیره، فیلم واسه یاشار رفتی. خب دقت کن. پس دقت کردی چی شد؟ من میام داخل کارگاه بهت میگم که آقا اینو باید بخونی. مثلا شنبه کارگاه اوله، یک شنبه کارگاه دومه، 3 ساعت تست طبقه بندی میشه که آقا اول سطح پایین، سطح متوسط، سطح بالا رو باید بزنی، چک نویسشو میفرستی. آیا باز هم مثل طرح پروفشنال تو تلگرام با من در ارتباطی؟ نه، پشتیبان گذاشته میشه، گزارش کارتو به پشتیبان میدی. دیگه مثل طرح پروفشنال و اسمارت که داوطلب با خود من گزارشاشم در ارتباطه دیگه ارتباط نداره. آیا تماس تلفنی داره TNT؟ خیر، تماس تلفنی هم نداره، چون میخوایم یه جامعه آماری زیادی رو پوشش بدیم که بتونیم حالت انحصاری موفقیت و رسیدن به پزشکی مهندسی رو که از 3-4 سال پیش تو همین استودیو با همین شعار تلاش کن تلاش کن آغاز کردیم، واقعا تو کنکور 401 در واقع دیگه داستان رو ببندیمش دیگه. یعنی بفهمن همه افراد که آقا سیستم انحصاری مشاور است. یعنی چی انحصاری؟ یعنی آقا اگه میخوای پزشک بشی این طرح بهت کمک میکنه، اگه میخوای مهندسی دانشگاه برتر قبول بشی این طرح بهت کمک میکنه. پس فضای ما تو این طرح که خیلی سوال میپرسید دایرکت میدید و پیام میدید همینه. پس چی شد؟ تماس تلفنی با من نداره، تماس با اولیا نداره. ببین چون میدونی واقعا یه چیزی راحت بهت بگم، الان اولیاتونم پای برنامه نشستن چه بسا دارن میبینن. ببین هر چقدرم پدر مادر بهت فشار بیارن تا تو خودت نخواه هیچ اتفاقی نمیافته. من تقریبا روزی 10-15 تا مادر پیام میدن، جواب میدم و میگم باشه پیگیری میکنم، و واقعا این پیگیری نتیجه نداره، چون آدم خودش باید بخواد. مثلا مادر عزیز، پدر عزیز، چون فهم کنیم مثلا میگه این اوضاعش چجوری و شرطش چجوریه، بهتری کاری که پای کارگاه بشینی کامل به خصوص امروز بگم آقا بفهمیم بچه‌مون در چه سطحیه، بچه‌مون در چه وضعیه، چه مدلی داره جلو میره. این پس اون نیاز است. آیا این کارگاه ها به درد اولیا میخوره؟ کارگاه های تیتی آره به درد اولیا میخوره. 10 دقیقش برنامه است، 10 دقیقش تجربه است، 10 دقیقش انگیزه است، مسائل انگیزشی مطرح میشه، 10 دقیقش مطالب مشاورهی گفته میشه، 10 دقیقش پرسش و پاسخه، 10 دقیقش هم سپرایزه. 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 تا 10 دقیقه است. پس ما در این جلسات TNT که برگزار میکنیم هفته حداقل 4 تا کارگاه داریم. درش بیارم اینو.
خب ببخشید بچه‌ها، من رفتم این هاشف رو تعویض بکنم و بیام خدمتتون. پس گرفتین چی شد؟ آقا این اتفاق میفته. پس طرح TNT آزمون داره، شما نیاز بهش کتاب تستی هم نداری، تستم خودم در اختیارت قرار خواهم داد. به همین سبک پیش میره. میگم بهت اگه آدم جنگجویی نیستی واقعا این طرح به دردت نمیخوره، اینو راحت بهت بگم. اگه واقعا آدم جنگجویی هستی این طرح میتونه بهت کمک بکنه. مثلا ما تو سالهای قبل اردوی مرگ داشتیم، کارگاه برگزار میکردیم، طرح مثلا چهار شب یه شب مثلا آنلاین میشده ببینه. اگه این مدلی هستی اصلا نیای بهتره، روک بهت بگم، چون ثمره و فایده عملا برات نداره. این فقط واسه کی واسه به درد کی میخوره؟ به درد یه آدمه با هدف، با انگیزه، پر انرژی، اکتیوی که میخواد تو پنج ماه نتیجه تغییر بده. یه سوالی که خیلی هاتون میپرسید، آقا ما طرح مشاوره هستیم یا پروفشنالیم یا مثلا اسمارتیم یا اصلا شاگرد خصوصی خودتونیم، آقا باز ما هم میتونیم تو طرح TNT شرکت بکنیم. اون دیگه در اختیار خودته، که دوست داری شرکت بکنی یا نه. به در اینه که مثلا با خود من برنامه میگیرن و در واقع گزارشم خودم چه میکنم، مثلا شاگرد پروفشنال ماست یا اسمارت ماست، آیا این طرح بهش کمک میکنه؟ ببین بعضیا دوست دارم، مثلا تو سال قبلم بوده، میگه آقا من دوست دارم مثلا جایی که جمعه کارگاه هست چهار روز در هفته من کارگاه داشته باشم، انگیزه میگیرم، روحیه میگیرم، انرژیم بهتره. اون آدمی که میخواد کارگاه رو داشته باشه میتونه تو TNT شرکت بکنه، که ما تا شب کنکور تقریبا میشه چقدر؟ تقریبا میشه ماهی 16 تا کارگاه زب در 5 بکنیم میشه 80 تا کارگاه. یعنی شما 80 تا کارگاه جدا از کارگاه های جمعت داری و میتونی اونا استفاده بکنی. هزینه‌ش هم کلاس اینو خیلی پایین گذاشته که هر کس دوست داره و نیاز داره بتونه تو این طرح شرکت بکنه. پس گرفتی برنامه‌ش هم چی شد دیگه؟ مثال بگم، مثلا ممکنه برنامه‌ش این باشه، آقا گوارش گفتار 1 دینی 10 درس 1 و 2 فیزیک 10 فصل 1 واژگان، مثال دارم میگم بچه ها، زبان 10 درس 1. اینا مثلا میشه سرفصل های روز اولت. من خودم تست اینا رو بهت میدم، یعنی تو نیاز به کتاب تست دیگه ای نداری، من خودم تست اینا رو بهت میدم. شما باید پایان روز پرونده اینا رو ببندی، شبش میای آزمون از اینا گرفته میشه و باید تو آزمون شرکت بکنی. اون وقت اینا تموم شد میره مرحله بعد. مرحله بعد مثلا فرداش میشه مثلا گوارش گفتار 2 و 3. خب آقا دانش آموز سطح بالا و مثلا دانش آموز سطح پایین 0 چه فرقی داره؟ دانش آموز سطح بالا مثلا گوارش رفته گفتار 1 خونده، تستایی که من مشخص کردم و زده، رفته در کنارش پینوکیو هم زده، در کنارش اومده IQ رو هم زده، تو دینی 10 تستای منو زده، رفته مثلا بهمن آبادی رو هم زده، تو فیزیک اومده تستای منو زده، بعد رفته الگو رو زده، بعد رفته نردبامو زده، تو زبان تستای منو زده، مثلا رفته تستای خیلی سبز و مبتکران هم زده. یعنی اومده تعداد تست آدما با هم فرق میکنه. پیش روی امام، حالا اون آدم صفره ممکنه اینا رو توی روز نتونه جمع کنه، تو روز 2 میشه جبرانی روز قبلش. یعنی باید پله پله مرحله ها رو طی بکنه، مثل یه بازی میمونه. خواستم برای اینکه حجم استرس و در واقع روح و روانت آرومتر باشه و بهش فکر نکنی، بیاییم در قالب یک بازی قرار بگیریم و پله پله مرحله مرحله ببریم بالا کارو. پس تفاوت اون عالیه با اون ضعیف و متوسط هم اینجا کاملا مشخص شد. عالیه تست بیشتر میزنه، زماندار بیشتر کار میکنه و همین ترتیب دانش آموز متوسط و ضعیف و فلان. خب اون وقت کلاس های TNT استادا شروع میشه چی؟ اون وقت هماهنگ میشیم با خیلی از اونا. اونی که نکته تست ثبت نام که با استادش پیش میریم، اونی که نه طبق روال قبل، اونی که طبق روال قبلمون پیش میبریم. و اون دانش آموزای خفن تراز بالا هم آیا میتونن تو این شرط شرکت بکنن؟ آره، ولی حجم برنامه اونا خیلی سنگین، فشرده تر و وحشیانه تره. این اون اتفاقی که من دوست دارم رقم بخوره، که دیگه واقعا خیلی از افراد که متاسفانه تعدادشون هم زیاده از مشاور و مشاور ضربه خوردن برگردن به بازی و انشالله تو این 5 ماه به نتیجه خوب با هم دیگه برسی. مهدی آب واسه من میاری؟
این صدا رو چک کنیم، صدا تصویر دارن، چت هم باز کنیم، گپی با بچه‌ها بزنیم، ببینیم اگه سوال دارن سوالا جواب بدیم که بعد بریم در ادامه کارگاهمون باشیم. چون راجع به این خیلی سوال میپرسیدین داخل دایرکت و اینا، گفتم یه توصیه کلی بدم که خیالتون راحت بشه. TNT کی شروع میشه؟ TNT من از روز جمعه صبح تا شب همه رو وارد بازی میکنم. اونایی که TNT میخوان، که اونایی که ثبت نام میکنن پنل براشون بالا میاد، به همین حالت هست. ما کارگاه هم که در واقع کارگاه واسه بچهای خودمونم که همین روزهای جمعه برگزار میشه. این داستانی بود که داشتیم. با قلمچی هماهنگ؟ آره با قلمچی هم هماهنگه و از قلمچی جلوتر هم میزنیم. آیا TNT فقط واسه کنکوری هست؟ آره فقط کنکوری. 10 و 11 کسی ثبت نام نکنه، فقط واسه کنکوری هست، چون نکته و تست کنکوره دیگه. فقط واسه کنکوری هست. کارگاه ها رو خودم هم، کارگاه رو هر شبش خودم هم، تمام کارگاه ها گزارش تو فقط داری به پشتیبان ارسال میکنی. آره بچه پروش ها که آزمونشون سر جاشه. ما پروفشنال چرا کارگاه نداریم؟ پس کارگاه امروز چیه بچه ها؟ ببینید پس ما تو طرح TNT با یک برنامه و پلن مشخص شده میریم، همش هم تا شب کنکور نوشتم. TNT کی تموم میشه؟ شب کنکور. TNT شب کنکور در واقع به اتمام میرسه. برنامه کلیه یا شخصیه؟ برنامه کلیه. گفتم برنامه شخصی میشه چی؟ میشه طرح پروفشنال. اونی که برنامه شخصی میخواد میشه طرح پروفشنال. در طرح TNT برنامه به صورت کلی جلو میره. بچه های پروفشنال میتونن اسکای روم بیان؟ بچه های پروفشنال یه دونه روزهای یک شنبه اگر سوال داشته باشن میتونن به من درخواست بدن داخل تلگرام، عنوان بکنن. ما یک شنبه ها کارگاه پرسش و پاسخ داریم با بچه های پروفشنال که دوست دارن بیان داخل اون اتفاق. الان پروفشنال بهتر یا TNT؟ برای کسی که توان مالی داره مسلما پروفشنال بهتره. حالا مثلا یه نفر پیدا میشه میگه آقا من هم میخوام پروفشنال باشم هم TNT باشم. پروفشنال میاد تو تلگرام با هم ارتباط داریم، برنامه شخصی دریافت میکنه، تو اون کارگاه میاد تو از مطالبی که یک شب در میون گفته میشه در واقع استفاده میکنه. این داستان از این قراره. خب چطور ببن که ما صحبت امروزمون رو آغاز بکنیم. بچه هم که سوال می‌پرسید ما چی جوری اطلاعات کامل و اینا، داخل پنل کلاس اینا قرار میگیره اطلاعاتش امشب انشالله، و فقط هم با این شماره تماس بگیرید. فقط هم با این شماره تماس بگیرید. 0219120 اونی که میخواد طرح TNT یا پرو ثبت نام بکنه فقط با این شماره تماس بگیره و سلام. خب این از طرح TNT که خیلی سوال میپرسیدین. متاسفانه یه تعدادی از پروفشنال ها و خصوصی ها اسمارت ها اومدن TNT رو ثبت نام کردن. ایرادی نداره چون کارگاهاش خیلی میتونه بهت کمک بکنه اگه بخون باشی. اگه نه بخونیسی که اصلا فایده واسط نداره. خب بریم سراغ مسئله امروز. بچه ها دقت کنید، عنوان جلسه امروزمون چیه؟ پا به پای من موارد رو دقت کن و دوست دارم یادداشت بکنی. خوب دقت کن. چیکار کنم تا روز به روز خفن‌تر و بهتر بشم؟ راه‌های اصولی پیشرفت. خوب دقت کن. خود دقت کن و توجه کن و پا به پای من جلو بیا. آقا چرا تراز من پیشرفت نمی کنه؟ چرا من رشد نمی کنم؟ چرا انتظارات خانوادم برآورده نمیشه؟ چرا اون نتیجه که مطلوب خودم هست حاصل نمیشه؟
یه سری از مواردی که امروز بهت میگم، جمیع این موارد رو خوب دقت کن، جمیع موارد امروز رو، چون امروز کارگاه امروز یه فلشبک به کارگاه های قبلیمون هم هست، خوب دقت کن. اینه که آقا از نظر من از بین شاگردها و داوطلبین کنکور فقط 2% هستند که تمام مواردی که از اینجا به بعد رو میخوام بگم رعایت میکنن. فقط 2% هستند. یعنی اگه ما 100 تا داوطلب کنکوری بذاریم روی در واقع بررسی و آنالیز، 2%شون 2 نفرشون همه این موارد رو انجام میدن و اون 2% میتونن بگن ما به بالاترین سطح و بالاترین بازدهی خودمون رسیدیم. مثال یه ماشینی که مثلا 200 تا سرعت میره، تو اگه 200 تاشو پر کردی، اون وقت میتونی بگی من از تمام توان اون ماشین استفاده کردم. تو اگه سالی مثلا 30,000 تا 40,000 تا با اون ماشین کار کردی، میتونی بگی من از تمام توان اون ماشین استفاده کردم. این میشه تمام توانایی. حالا پس این موارد و آپشنایی که امروز میگم و یکی یکی پا به پای من بیا، اگرم قبلا نوشتی دوباره باز بنویس. خوب دقت کن اینجا رو و توجه کن که آقا من میخوام به یه جایگاه خوب برسم، میخوام به یه اتفاق خوب برسم، راهش چیه؟ 1. خوب دقت کن اینجا رو. خوب دقت کن و دقیق پا به پای من موارد رو یادداشت کن. سطحی ترین مورد ما ساعت مطالعه. آقا کسی که 7 ساعت درس میخونه، 8 ساعت درس میخونه، مثلا خیلی این سوال میپرسن آقا از الان شروع کنیم پزشکی واقعا قبول میشیم؟ ببین آره میشه طرف، ولی آیا اون آدمه حاضر همه اینا رو رعایت بکنه؟ شاید 0.5% آدما پیدا بشن از اینجا بعد بخوان شروع بکنن و تمام موارد رو رعایت بکنن. ببین ما تو بحث خودمون یه بحث ساعت مطالعه رو داریم، یه بحث کیفیت مطالعه رو داریم، یه بحث دیگه، خوب توجه کن، یه بحث دیگه دقت و تمرکز رو داریم، یه بحث دیگه سرعت رو داریم. 4 پارامتر اساسی اول کار واسه مطالعه‌مونه. خوب دقت کن آقا، از دیدگاه من هر کدوم از اینا تو باید یه سری مواردی رو درش رعایت بکنی و توجه داشته باشی. خوب دقت کن، تو هم پدر مادرت هم دوست دارم دعوت بکنی که موارد و پدر و مادرت هم لحاظ بکنن که آیا واسه تو اتفاق میفته یا نه. ببین این یا باید 14 باشه، یا باید 13 باشه، یا باید 12 باشه. خب مسئله بعدش این باید مکتوب باشه. آقا یعنی چی مکتوب باشه؟ یعنی روز به روز تو بنویسی فردا 9 بهمن، پایان 9 بهمن بنویسی چند ساعت درس خوندی. خب من فایل نارنجک رو داخل کانال پیشتاز مکس برات گذاشتم، خب داخل پیشتاز مکس گذاشتم برات. خب برو از کانال نارنجک رو اگر میخوای کتابش رو تهیه بکنی که سفارش میده دیجیتال ادبی برات میاره و داخلش، اگر نه فایلش هم گذاشتم میتونی پرینت بگیری، یا اصلا مثلا به هفته هایی که باقی مونده تا کنکور به تعدادش پرینت بگیری. چند هفته باقی مونده؟ 5 ماه، مجموعا میشه 20 هفته تقریبا، 20 تاشو پرینت بگیری. شما باید ساعت مطالعه مکتوب بشه. خوب دقت کن دوباره، شما در ساعت مطالعه یه بحثی رو داریم به نام کیفیت مطالعه. آقا کیفیت مطالعه با چی تشخیص داده میشه؟ با تعداد تست. این میتونه 300 باشه، میتونه 250 باشه، میتونه 200 باشه، میتونه 150 باشه، و اینم دوباره باید چی باشه بچه ها؟ مکتوب باشه. مکتوب باشه، یعنی ببین همه اینا همزمان با همه ها، یعنی 300 تا تست، 250 تا تست، 200 تا تست، 150 تا تست، 12 ساعت، 13 ساعت، 14 ساعت. خب آقا اگه ما خیلی پایین تر از این اعداد و ارقامیم چی؟ باید خودتو به اینا برسونی، باید خودتو به اینا برسونی، و تا همین فردا 9 بهمن یه تصمیم جدی بگیری میتونی خودتو به اینا برسونی. حتی من داوطلبایی که خیلی سطح علمی پایین دارم میگم ببین 150 تا 50 تاشو با عمومی پر کن، 100 تاشو با اختصاصی پر کن که خیالت راحت بشه، نمیخواد 150 تا رو اختصاصی. به این روال خوب توجه کن، جفتش هم باید مکتوب باشه. حالا شما داخل نارنجک
خوب دقت کن، من اومدم مکتوب کردم برات دیگه. ببین شما اومدی با یه چنین حالتی مواجهی، باید تو این قسمت بنویسی مثلا زیست خوندی 4 ساعت خوندی، اینجا 30 دونه تست زدی، یعنی برات دقیق اومدم مشخص کردم. ببین اینا مواردی که تو رعایت نمی کنی، 2% از شما واقعا به تک تکشون پای بندید. مسئله بعدی دیگه چیه بچه ها؟ مسئله بعدی دیگه که باز خیلیاتون بهش توجه نمی کنید، داستان دقت و تمرکزه. آقا من تمرکز ندارم، دقتم پایینه. 1. آیا تو واقعا علاقه و عشق داری؟ معمولا تو همینجا خلاصه میشه. ببینید بچه ها، شما فکر میکنید مثلا اون آدمی که خیلی داره عالی درس میخونه، اون آدم مثلا اگر بهش بگن بین بیرون رفتن و تفریح کردن با رفقات و درس خوندن یکی رو انتخاب کن، این آدم درس رو انتخاب میکنه. مثلا بهش میگن تو میتونی 1 ساعت تو اینستاگرام واسه خودت بچرخی یا درس بخونی، این آدم درس رو انتخاب کنه. نه، این مدلی نیست. هیچ آدمی سختی و رنج رو عاشقش نیست، ولی به خاطر اتفاقات بعدی داره اونو تحمل میکنه، به خاطر آینده بعدی. ببین از علایق زودگذرش میگذره تا به علایق بلند مدتش برسه. این درس فقط وسیله است. شما متاسفانه یه باور اشتباهی که دارید، فکر میکنید که اون آدمی که مثلا داره 12 ساعت میخونه، 13 ساعت میخونه، 300 تا تست میزنه، همه چیزشو که گذاشته کنار فقط داره درس میخونه، اون روانی درسه و چون تو به درس علاقه نداری تو نمیخونی. نه، هیچ آدمی، من 14-15 سال دارم کار میکنم، یه آدم ندیدم که بین خوابیدن و درس خوندن بخواد درس خوندن انتخاب بکنه در حالت روتین. اگه انتخاب بکنه دیوونه است، واقعا دیوونه است. آها، خواب لذت داره، انسان ذاتش دنبال لذته، ذات انسان، فطرت انسان دنبال لذت جویی از دنیاست، میره دنبال لذت ها. پس این درس رو اینا چجوری میخونن 14 ساعت؟ ببین اینا بعدیه واسه شون مهمه، این فقط یه وسیله است، هدف چیز دیگه ایه. پس اینی که من الان میگم راه افزایش دقت و تمرکزت، افزایش علاقه و عشقته، این تصور تو ذهنت داره که آقا من که عاشقش نیستم پس من به خاطر همین دقت تمرکزم. نه، تو باید عاشق بعدیش باشی نه خودش. ببین کدوم آدمو تو میتونی پیدا بکنی که همزمان به 4 تا درس عمومی و 4 تا درس اختصاصی علاقه داشته باشه؟ رتبه های برتر کنکور این 80% بالا میزنن، نه اینکه بکنی 100 میزنن، بالای 60 میزنن، این 80%. خب آقا اینا پس به همه درس ها علاقه و عشق دارن؟ نه، خیلی از آدم های باهوش و با استعداد چه واسه اینه اصلا به درس های علاقه نشون نمیدن. خیلی از بچه های تجربی، حتی اونایی که پزشک میشن، اصلا به ریاضی و فیزیک علاقه ندارن. چه واسه اگه به ریاضی و فیزیک علاقه داشتن اصلا چه واسه سر از رشته ریاضی در می آوردن؟ علاقه نداره. مثلا من ندیدم تو رشته انسانی خیلی به ندرت پیدا میشه که طرف میگه من دیوونه ریاضی انسانی ام، دیوونه علم آمارم، دیوونه اقتصادم. آره، طرف میگه من عاشق فلسفه منطقم، عاشق جامعه و روانشناسی ام، ولی هیچ کی نمیگه من عاشق ریاضی ام. چون اگه عاشق ریاضی و شیفته و دلباخته و دلداده ریاضی بود، سر از رشته ریاضی در می آورد، نمی اومد انسانی. پس اینو حواست باشه. آقا من دقت و تمرکز، حالا بچه‌ها این داستان دقت تمرکز یه داستان دیگه هم داره، اینو اینجا می‌نویسم. ممکنه شما نقص داشته باشی، نقص تمرکز و دقت. آقا من خیلی خوبم، ولی میرم سر آزمون بی‌دقتی می‌کنم. خب تو آیا اومدی روش‌های مشاوره‌ای رو انجام دادی باز بی‌دقتی می‌کنی؟ آره، باز در کار مشاوره هم انجام دادم، باز بی‌دقتی می‌کنم. ببین نقص تمرکز و دقت یه وقتایی مشکل جسمیه و مشکل جسمی توسط کی برطرف میشه بچه‌ها؟ توسط روانپزشک. ما خیلی وقتا داوطلبایی داشتیم که مشکل تمرکز و دقت داشتن، مراجعه کردن به روانپزشک. ببین سال کنکور وقت رفتن پیش روانشناس نیست. چرا؟ چون پروسه درمانی روانشناس خیلی پروسه فرسایشی و زمانبریه. ما وقت نداریم بخوای بریم مثلا 5 ماه مثلا روانشناس بعد به کنکور برسه تازه تو مثلا تمرکزت 20% بهتر بشه. نه، مراجعه روانپزشک و استفاده از
دارو. ما خیلی وقتا داشتیم بچه هایی رو و داوطلبین رو که نقص تمرکز و دقت داشته رفته پیش روانپزشک مشکلش حل شده، یه دفعه 800 تا 900 تا 1000 تا افزایش تراز هم داشته. شما اول بالاخره توی این ماهای گذشته آزمون خطاهات رو کردی، میفهمی یه جاهای کار میلنگه. پس ببین این مورد هم باید توجه بکنی. چه بسا شما یه وقتایی اصلا نمیتونی دو ساعت تو درس متمرکز بشی، تمرین هم کردی نتونستی. راهش همین داستان. یه مسئله دیگه پیش میاد بچه ها که باز دوباره متاسفانه مادرها میگن خیلیاتون رعایت نمیکنید. مسئله دوم ما که خیلی هم روش تاکید داریم پشت میز مطالعه کردنه، که دوباره خیلی از شماها باز این مورد هم رعایت نمیکنید. مورد سوممون خودکار در دسته، که باز دوباره خیلیاتون هم همین موضوع رو رعایت نمیکنید. ما از فروردین که اردوها آغاز میشه تو اردوها این قضیه ها خیلی پررنگتر و عجیبتر میشه واسه من، که آقا من 6 ماه به تو گفتم، نمونش همون داستان کانال تلگرام ها، یا آقا کانال تلگرام عضو شو، طرف شاگرد خودم عضو نشده و 10,000 تا کانال ممبر داره. خیلی جالبه برای خود من، خیلی جالبه که شاگرد خودمون اصلا خبر آقا چی شده من رو بلاک کرد. اینو دقت کن. پس شما تو این داستان هم باید پشت میز مطالعه داشته باشی، هم خودکار در دست. گفتم یه ساعت پشت میز مصاحبه با 4 ساعت مطالعه تو حالت دیگه است. پس فقط پشت میز باش. یه مسئله دیگه که باز دوباره خیلی ها بچه ها بهش توجه نمی کنید و تا یادم نرفته بهت بگم، مسئله خواب مناسبه. ببین بچه ها، شما فقط فکر میکنید آره باش آقا من مثلا 14 ساعت رو پر میکنم، طرف مثلا 14 ساعت درس میخونه، مثلا تو روز مثلا لابلای این پارت های مطالعه 6 ساعت استراحت میکنه میشه 20 ساعت، 4 ساعت هم میخوابه. خب وقتی تو خوابت اینجا تو این مرحله مناسب نیست چه اتفاقی میفته؟ این عدم خواب مناسب میاد به چی لطمه میزنه؟ عدم خواب مناسب به سرعتت لطمه میزنه، به دقت تمرکزت لطمه میزنه و به کیفیتت. مسئله بعدی که ما دوباره خیلیاتون بهش توجه نمیکنی تغذیه مناسبه. آقا تو باید تغذیه مناسب هم داشته باشی، چون باز دوباره تو تغذیه مناسب هم نداشته باشی، تغذیه نامناسب میاد به خوابت لطمه میزنه، به سرعتت لطمه میزنه، دقتت، تمرکزت و کیفیتت. یعنی ببین یه داوطلب کنکوری که من میگم تو بیا تمام مواد رعایت کن، آیا تو واقعا جزئیات همه رعایت میکنی و آیا واقعا خود تو به این لول هایی که من گفتم رسوندی تا به امروز؟ اصلا تصمیم بعد از مثلا فردا صبح 9 بهمن تو آغاز میکنی، آیا واقعا واسه مهم هست به استانداردها برسی؟ مسئله هفتم که دوباره باز خیلی مهمه و من خیلی هم بی نهایت بهش در واقع پایبند دوست دارم باشی، مسئله ورزش کردنه، که دوباره باز خیلی ها همینو نداری. ورزش رو دقت، تمرکزه، کیفیت خواب، تغذیه اثر مطلوب میذاره. بعد ببین تو یکی از اینا میلنگه، همه رو میخوای مثلا مشاور یه راهکار مشاوره‌ای بده که تو درست بشی. یه سوال، تو تمام این موارد رعایت کردی؟ حالا ادامه داره، امروزا خیلی ادامه داره این موارد. آیا تو واقعا هفته اولیشه؟ آیا تو هفته اولیشو پایبند بودی؟ گفتم آقا شما میخوای ورزش بکنی؟ ورزش ما دو دسته است. دو دستمون چیه؟ یه دونه تناب زدنه، یه دونه دویدنه. میگم آقا شما میری تناب بزنی؟ میگه نه آقا من دوچرخه سواری میکنم. ورزش خوبیه ولی تو سال کنکور و تو این 5 ماه به ما کمک نمیکنه. آقا این دویدن رو داری، رفتی دویدی، بعدش بیا یه دوش بگیر، بعدش بیا یه دوش بگیر. میکنی این کارو؟ مثلا مادره میاد تو مشاوره حضوری میگه این انقدر درس میخونه اصلا هفته یه بارم حموم نمیره. خب این به چه درد میخوره آخه؟ آدم اگه اون پس اون آدمه حموم نمیره، پس اون آدمه نمیدوه، پس احتمالا اون آدم هم خیلی وقتا خواب مناسبشو نداره، اون آدم دقت تمرکزشو نداره و مطالعه هم که جسم تو، ببین خوب دقت کن، من اینو یه بارم گفتم باز مجددا تکرار میکنم، راه برطرف کردن مشکلات روحی روانی و مشکلات ذهنی، بهمن و اسفندم خوراکش ناامیدی و یأس و دلسردی و اینجور موارده. یعنی ما در دایره المعارف کنکور که در گذشته وجود داشت و بعد که دیگه فضای مجازی و اینستاگرام و تلگرام و سایت ها اومد، اون دایره المعارف که یکی از مشاوره میتونم بگم اولین مشاور سیستم آموزش ایران بود، یه بنده خدا الان یه مرد خیلی متشخصه، مثلا 80 سال است،
خیلی سن بالایی داره. ایشون که دایره المعارف رو نوشته بود، دقیقا من خاطرم از 15 سال پیش که کار شروع کردم دوست داشتم کتاب بخونم، در واقع زده بود بهمن و اسفند ماه یأس و دلسردی و ناامیدی. این طبیعت کنکور بوده از 15 سال پیش، 20 سال پیش. تازه این کتاب 25 سال پیش نوشته شده. پس اینو دوست دارم واقعا توجه داشته باشی بهش. این موضوع موضوع بسیار مهمیه که تو فکر نکن آقا من بهمن و اسفند من اینجوری شدم. نه، آزمون 8 بهمن همین امروز آزمون پایه بود، خیلی رو دل سرد کرد. خاصیت زمان اینه. ببین مثلا دانش آموز قوی تو اردیبهشت دل سرد نمیشه، دانش آموز قوی ولی تو بهمن و اسفند ممکنه دل سرد بشه. خاصیتشه. پس حواست به این خاصیت باشه، یه وقتی راحت از کنارش عبور نکنی، بگی خب آقا نه واسه من این اتفاق تو، نه واسه خیلی این اتفاق رقم میخوره. به جرئت میتونم بگم از 10 تا کنکوری الان 8 تاشون مایوس و ناامیده. اصلا فرآیندی هم که ما این کارگاه های TNT رو میخوایم شکل بدیم، چون دانش آموزی که تازه به جمع ما اضافه میشه معمولا یأس و ناامیدی و افسردگی تو وجودشه. و جالب اینجاست خیلی از داوطلبایی که خوب درس نمیخونن، وقتی میگی برو پیش روانپزشک، میره پیش روانپزشک، میگه روانپزشک تشخیص افسردگی داده. روانپزشک تشخیص افسردگی داده. خب چی بوده داستان؟ بعد این آدمه میخواسته با مشاور تحصیلی رشد بکنه. خب این آدمه اول باید بره درمان بشه. مثال یه نفر میخواد بره فوتبال، میره پیش مربی فوتبال، مربی میره این نمیتونه بدوه، ارجاع میده به متخصص، نه این مثلا قلبش مشکل داره، ریش مشکل داره. پس من اول باید جسممو اصلاح بکنم. حالا من چون وقت ندارم میتونم همزمان درسمو جلو ببرم، ولی از اونورم از طریق روانپزشک دنبال حل کردن مشکلم باشم. همین مسئله کنکور متاسفانه باعث افسرده شدن خیلی از داوطلبای کنکوری میشه. ببین تا زمانی که یه وقتایی مثلا من به داوطلبم میگم آقا من واقعا اعتقادم هم همینه، مادر و پدر فقط میتونن تو کارهای مثلا فیزیکی به تو کمک بکنن، تو کار ذهنی تو واسه موفقیت پدرمادر هیچ کمکی نمیتونن بکنن، خودتی. پدرمادر فقط میتونن اوضاع رو خرابتر بکنن، هیچ وقت نمیتونن اوضاع کنکوری رو بهتر بکنن، هیچ وقت نمیتونن. چون یه آدم تا خودش نخواد پدرمادر کار نمیتونن براش بکنن. و ما جالب اینجاست پدر و مادرهای پیگیری که داریم هی درس بچه رو پیگیری میکنن، معمولا فرزنداشون آخر هم به نتیجه نمیرسن. و منم به شدت از کار بیهوده کردن فراریم. از آقا کار بیهوده کردن چیه؟ مثلا ما داوطلب داریم الان، بیا آقا پسریه اسمش با الف شروع میشه، فامیلیش با تی دو نقطه شروع میشه، این داوطلب درس میخونه، پدر بسیار زحمتکش، بسیار درجه گرفته، ولی خودش درس میخونه و پدر هی پیگیری میکنه، چه فایده ای داره؟ اون آدمه خودش واقعا اون جدیته و اون جسور بودن متاسفانه تو وجودش نیست. و تا زمانی که تو وجودش ایجاد نشه، پدر و مادر هر چقدر هم پیگیری کنن فایده ای نداره. هر چقدر هم پیگیری کنن، مثلا ما تو مشاوره حضوری میگفتیم آقا جلسه بعد از پدر مادر نیاد، چون یا یه آدم دی پروژه دیمرگو خوب به اتمام رسونده که خودش کرده، یا بعد به اتمام رسونده، بیچاره پدر مادر مثلا چی بهش بگی؟ بگه مثلا نمیاره. مثلا یه مادر امروز من پیام داده آقا بچه من پزشکی میاره، گفتم خانم بعید میدونم بیاره، چه انتظاری داری؟ آقا پزشکی کسی که میاره باید واقعا تو این لبلا باشه، یعنی واقعا آقا بچه شما پدر مادر عزیزی که الان پای این برنامه نشستی، ببین بچهت ورزشش مناسبه، تغذیهش مناسبه، خوابش مناسبه، سرعت مطالعهش خوبه. آقا سرعت یعنی چی؟ ببین مسئله سرعت هم خوب توجه کن بهش. آقا تا زمانی که تو تست زماندار و تست آزمونی نزنی عملا اتفاق نمیفته. مثلا من دیروز قزوین بودم، یکی از دخترهای قزوین اومد من آقا من دیمرگو زدم ها، ولی همین جوری زدم، آزمونی نزدم. خب ببین سرعت مطالعه یکی از پارامترهای هفته اول ماست، یعنی هفته اول ما اول باید رعایت بشه تا واقعا بررسی کنیم واقعا رعایت میکنیم. ببین مثلا من تو کارگاه قبلی به شما اعلام کردم آقا مسئله هشتم ما چیه؟ مسئله هشتم رو دقت کن، مسئله هشتم ما اولویت درست تستنیه. آقا من گفتم بهت شما در مسئله تستنی یک برو کنکورهای 90 تا 1400 بزن، دو تست های آزمون های قلمچی گزینه دو گاج
سنجش و هر آزمون دیگه‌ای که در سال 1400 برگزار شده رو بزن. چرا؟ آقا چرا ما از کتابای کنکورمون تست میزنیم پیشرفت نمیکنیم؟ ببین کتابای تست کنکوری که الان شما دارید استفاده میکنید 95%شون قبل از کنکور 1400 نوشته شدن. مراحل چاپ و ویراستاری و ویرایشش طول کشه، مثلا شهریور اومده، مهر اومده، قبل کنکور 1400 بودن و سبک کنکور 1400 در کتاب‌های تست شما اعمال نشده. و شما وقتی میری آزمون قلمچی میدی، تستایی اونی که اصلا مشابهش رو توی هیچ کتاب تستی ندیده بودی تا امروز. پس آقا رازش چیه؟ رازش اینه که آقا تو اول کنکورها رو بزن، خیالت از کنکورات راحت بشه، بعد تستای آزمون قلمچی، گزنده و گاید سنجش که امسال داره برگزار میشه. مثال ما الان دیگه از امروز رفتیم تو نیم سال دوم دیگه. مثال شما فردا مثلا میخوای بری به فرض فیزیک دهم فصل 1 و 2 رو بخونی، مثال دارم میگم، اندازه‌گیری و فشار رو میخوای بخونی. خب اندازه‌گیری و فشار همین قلمچیه تو ترم اول سوال داده است، زوج درس بوده دیگه، گزینه دو ازش سوال داده، گاج ازش سوال داده، سنجش ازش سوال داده، آزمونای متفرقه دیگه‌ای که داره برگزار میشه از این سوال داده. اولویت تو بذار سر اونا. اینو من دو هفته پیش تو کارگاه گفتم، متاسفانه مشاهده کردم 90% بچه‌ها همین مسئله رو جدیش نگرفتن. بعد یه مسئله دیگه بچه‌ها، من به شما گفتم آقا تست ها رو نشاندار کنید، تست ها رو نشاندار کنید، یادتونه دیگه؟ گفتم آقا شما تست میزنی یه علامت ضرب در داری، حل کردی و راحت به جواب صحیح رسیدی، رو شماره تست ضرب در بزن. مثلا شماره تست 125 روش ضرب در بزن. یه علامتی که گفتم داریم، دایره، غلط زدی، نزدی، نکته دار بود، جذاب بود، با شک زدی، حتی اگر درست شد. یه دایره بزن، مثلا 205 مثلا شماره تست، دورش یه دونه دایره بزن. سوالی از تو دارم دوست عزیز، حالا تو اینو دایره زدی، تو مرحله بعدی تست زدنت کاری که باید انجام بدی چیه؟ کاری که باید انجام بدی اینه که شما این دو مرحله رو اینجا داری، دو مرحلت به اتمام رسید، بعدش میای سراغ اینا. آیا تو واقعا این رعایت میکنی؟ یه سوال دارم ازت. من توی دیماه به تو گفتم جدا از دیمرگ بذار، بعد از تحلیل دیمرگت تستای غلط زده نزدت که میشه اون دایره داره رو بزن. آیا تو اومدی بزنی؟ یه سوال دارم، آیا اومدی بزنی؟ ببین شما مادرهایی که یا داوطلبینی که اصلا مادر پدرم کاری بهشون ندارم، خودشون و خودشون وقتی میای پیگیری میکنی، میگم بیا شما چیکار کن؟ اگه میخوای ببینی بچت واقعا داره درس میخونه یا نه، فردا شنبه 9 بهمن بچه شما مثلا 30 تا تست شیمی زده، این 30 تا تست شیمی 15 تاش دایره شده، 15 تا ضرب در شده، اون 15 تا دایره رو سه شنبه همون 15 تا رو بذار جلوش، 5 تاشو ببین آیا 5 تاشو درست میزنه؟ نمیزنه. چرا نمیزنه؟ خوب دقت کن. مسئله دهمی که بهت میخوام بگم دقیقا همین قضیه است که تو رعایت نمیکنی. دهم نگاه کن، دهمو تست های دایره دار را مجددن خودت با قلم حل میکنی. این یه داستان دیگه ته. یعنی چی؟ یعنی میدید مثلا تست رو غلط زدی، پاسخ تشریح میخونی، خب اینجا این کار کرده، اینجا این کار کرده، اینجا این کار کرده، اینجا این کار کرده، میخونی کاملا متوجه میشه، اوکی پذیرفتم، میرم بعدی، اشتباه هم پذیرفتم. ولی شما بعد این که اون تست رو حل کردی، اینی که میگی من چرا پیشرفت نمی کنم، توی این قضیه خابیده ها، باید خودت دست به قلم بشی، صفر تا صدش رو خودت یه دور دیگه حل کنی. آقا من ضعف محاسبات دارم، خب این ضعف رو باید برطرف کرد دیگه. آقا من اصلا وقتی میرسه به آخرش هول میکنم. ببین اینا مشکلات خیلی هست که متاسفانه باز دوباره خیلی از همون آدم ها رعایتش نمی کنن. ببین من بارها و بارها
سر این موضوع به تذکر دادم و ازت خواستم یه رعایت بکنی. یه سوال دارم، من تو دی ماه چرا شما تو دی خوب پیشرفت کردی؟ چون دیمرگ همه چی تجمعی بود، دیمرگ پایه رو داریم آماده میکنیم که انشالله بتونیم اواخر بهمن به دستتون برسونیم. خوب دقت کن مورد بعدی رو، تست تجمعی را جدی بگیر. تست تجمعی چی بود؟ وقتی میخوای تست بزنی بازه های زمانی چجوری باشه؟ بازه های زمانی شو دقت کن، یا 2 ساعته باشه، یا 3 ساعته باشه، یا 4 ساعته باشه. بازه های زمانی اینجوری، یعنی تست ها بیاد کنار هم قرار گرفته بشه و تو 3 ساعت پشت هم تست بزنی. آقا چرا تو خونه تست میزنم میرم سر آزمون خراب میشه؟ تو چند بار اومدی این مدلی پیش رفتی؟ امروز مثلا یه خانم من پیام داده بود گریه میکنه بچم که مثلا این رفته امروز آزمون پایه داده خراب کرده، ولی تو 12 24 خیلی خوب پیش رفت کرد. پس این آدم ضعفش کجا بوده؟ 24 دی من بهش دیمرگو دادم، 10 روز نشست دیمرگو زد کشید بالا، تو این آزمون دیمرگی وجود نداشت کشید پایین. داستان از این قراره بچه ها. ببین شما تو تست تجمعی مثلا امروز 2 ساعته بزن، فردا 3 ساعته بزن، 4 ساعته، بالای 4 ساعت هم نرو. چرا؟ تو همین راسته کن، چون کنکوری بالای 4 ساعت نیست. حالا من تو فواصل بعدی حتی اینو تا 5 ساعت هم میبرم برات بالا. چرا؟ چون تو وقتی 5 ساعت میزنی، بذار الان بهت بگم دیگه، بذار الان بهت بگم حالشو ببری، این 5 ساعت هم تهش بذار. چرا؟ چون تو وقتی 5 ساعت پیاپی پشت سر هم تست میزنی، تست زماندار ترکیبی تجمعی میزنی، دیگه 4 ساعت واسط خنددار میشه، 4 ساعت واسط شوخی میشه. یه مثالی واسط بزنم، به مثلا ما زمانبندی مطالعهمون در اردوی نوروزی به این شکله. خوب دقت کن، این زمانبندی که میگم برای اون آدمایی که دیگه رشد خوبی کردن ها، که اگر میخوان در اردو حضور پیدا کنن سعی کنن به این زمانبندی مطالعاتی عادت بکنن. خوب دقت کن، ایدئال ترین زمانبندی مطالعاتی، این دیگه تهشه دیگه. بعد تمرکز داشته باشی، دقت داشته باشی، سرعت داشته باشی، عشق و علاقه هم داشته باشی تا بتونی به این برسی. خوب دقت کن، این ایدئال ترین حالتو دقت کن. ایدئال ترینی که طرف 6 تا 6.5 میشه صبحانه و ورزش و دوش. 6.5 تا 7:45 میشه مرور حفظیاتش. حالا این حفظیاتش میتونه چیزهای مختلفی باشه. 7:45 اینو من خیلی دوست دارم، میشه عبادت، مراقبه. آقا هر آدمی یه خدایی داره واسه خودش که تو این بازه زمانی به هر چی که اعتقاد داری، زیارت عاشورا دوست داری، زیارت عاشورا بخون، دعای توسل دوست داری، دعای چرا؟ چون روز کنکورمون یه روز قبل جلسه میخوام اتفاق بیفته واسه هر چی که خودت اعتقاد داری. اصلا آقا تو اعتقاد به هیچی نداری، با اون هیچی که نداری با اون هیچی راز و نیاز کن، با اون هیچی حالتو خوب کن. یک رو هر آدمی یه معبودی داره دیگه. 8 وای چقدر من اینو دوست دارم. تا 12:15 تسنی، این ایدئال ترینه ها. تستنیه چی؟ تستنیه این تجمعیه. 12:15 تا 12:30 تناب، بیا رو برو تناب بزن. آقا تایم استان برو تناب بزن، تایم استان چکم کنی تو موبایل میگیرون اینستا چه خبره، نکن این کارو. خوب این شد چی؟ این شد تا 12:30. 12:30 تا 2 مطالعه. این صبح تا ظهر ایدئال خفن ترین آدم ممکنه. خفنان، خفنا، گلادیاتورها، این دیگه بهتر. حالا ظهر به بعدش ساعت 2 نهارشو میخوره، ساعت 2 نهارشو میخوره، 14 تا 14:30 نهار، نماز و استراحت،
14:30 تا 16:30 دیگه من فقط پارت های مطالعاتی رو بنویسم. 16:45 تا 18:45 19 تا 21 21:30 تا 23:30 چقدر شد بچه ها؟ یه جمع بزنیم. 2 2 2 2 چند ساعت؟ 8 ساعت. بیا اینجا 1 و ربع 4 و ربع اینم 1 کنیم 5 5 و نیم 6 7 15 ساعت مطالعه. این ایدئال ترین حالتیه که من دوست دارم. این میشه آقا تو دیگه بگی حالا آقا این الان مورد چنده؟ 12. ولی رفیق دقت کن، اگه تو تستایی داره تو مجدداً با قلم خودت حل نکنی قبلیه به درد نمیخوره. اگه تو تستاتو نشان داره نکنی قبلیه به درد نمیخوره. اگه اولویت درست تستانی رعایت کنی واقعا به دردت نمیخوره. اگه تغذیت درست نباشه به دردت نمیخوره. ورزش نشه بده، خوابت مناسب نباشه، سرعت دقت. مثلا من دیشب به چند نفر تذکر جدید دادم. سه شب مثلا طرف میگه من بیدار شدم. خب نکن این کارو. یعنی چی مثلا سه شب بیدار میشی؟ نکنه تو جز اون دستای باش که اردی بهش ببری بازی رو بذاری کنار. بعید نیستا. بعد تو میخونی میگه آشا ترازم بالا نمیاد. خب آقا یکی از دلایلی که ترازت بالا نمیاد که تو سه صبح از خواب بیدار میشی. به چه دردی میخوره آخه؟ ببین من ندارم تو این موارد هی خط کش بذارم بگم ببین مثلا یه دونه بیای تو مثلا مثل دیاگ هست موتور ماشین مثلا سیستم ماشین میزن دیاگ میزنم بزنم دیاگ بزنم یا گیر تو مثلا اینه که تو مثلا صبح مثلا فلان کن. آقا تو باید جمعی موارد رعایت بکنی. بعد فقط عدم پیشرفت تو میخوای تو همین کیفیت مطالعه و دقت تمرکز سرعت خلاصه بکنی. بابا خب تمام موارد هست که باید همه موارد در کنار هم رعایت بشه، ولی اگر تو آدمی بودی همه رو رعایت کردی این حرکت خیلی خفنه. 4 ساعت رو پیوسته تست بزن قوقایی واسه صورت میگیره. خب تا اینجا چطور بوده بچه ها؟ این میشه راه پرواز ها. راه پرواز اینه. چتم باز کن مهدی. نوشید موارد بچه ها؟ و موزیک داره پخش میشه من مورد 13 رو بهت بگم. مورد 13 که دوباره متاسفانه خیلی از اونایی که فکر میکنن اوضاع خرابه از اینجا رقم میخوره رعایت نمیکنه. مسئله بعدی حال خوب است بچه ها. حال خوبه چی هست؟ خوب دقت کن. این دوباره باز موزل خیلی هست. حال خوبه شامل چیه؟ آقا حال خوبه نگاه کن شامل چند تا مورده؟ انگیزه، خوب دقت کن. حال خوبه شامل چه مواردیه؟ انگیزه، اعتماد به نفس، باور و اعتقاد به پیروزی و موفقیت، رویا پردازی و خیال بافی، مثبت و هدفمند، نداشتن شک و تردید به خود و ابزارها چیه؟ استادشه، مشاورشه، کتابی که داره استفاده میکنه، آزمونیه که داره پیش میبره. ببین این حال خوبه گره خوردنش به این همه مورد، یعنی شمایی که خوب الان کار نمیکنی گیره تو همین موارده.
آقا انگیزه داری یا ولی انگیزه اینجا بنویسم انگیزه منجر به عمل نداری، از اینش داری ضربه میخوری. الان یه خانمی میفرماین که از مادرها هستن، دخترم نه خواب درست داره، نه تغذیه، نه انگیزه، نه اعتماد به نفس. خب کسی که این موارد داره محکومه به شکست خوردن. ببین اگر این داوطلبه ما شکست بخوره، ما نباید تعجب بکنیم از شکستش. خب موارد رعایت نمی کنه دیگه، موارد رعایت نمی کنه. ببین بچه ها یه وقتایی هم شما دروغ به من میگی، خب من میفهمم دروغ طرف، مثلا گزارش واسه همین رسه 530 تا تست، هیچ وقت هم نمیام این مورد رو استوری بکنم و خیلی رنج میکشم از این موضوع. چرا تحریه تی ان تی رو استارت زدم؟ که میبینم مشاور میفهمه یا نمیفهمه آقا این تعداد تست شدنی نیست، مشاور میفهمه یا نمیفهمه آقا 2000 تا رشته تراز شدنی نیست، نیست واقعا نیست بچه ها. بعد اینا رو میبینی میخوای واسه خودت عملیش بکنی، میخوای واسه خودت این اتفاق بیفته، نمیفته. همینجا انگیزت رو از دست میدی، همینجا انگیزت رو از دست میدی. ببین یخچالیان 7 سال پیش با یخچالیان امروز خیلی تفاوت کرده و من به مشاورهای تازه کار و این دانشجوهایی که میان کار میکنن واقعا میگم آقا شاید منم تو سن اونا بودم همین رفتارا رو داشتم، فکتی ندارم، واقعیتی ندارم راجع به اون سن که با چه دیدگاهی میرفتم جلو. شما میگن خب 5 تا دانش آموزه، بذار 5 تا بشه 20 تا، 20 تا بذار بشه 25 تا، جذاب بود. ولی الان چی مهمه؟ الان اون نتیجه تهش مهمه. ببین برای من این مسئله خیلی مهمه که تو که امروز سر این کلاس نشستی، آخر سال الان خودت کارگاه نگاه کن تو آپارات دیگه، کارگاه قبلی ما تا امروز فکر کنم 12000 نفر، این نفر بره ببینه به من بگه 12000 نفر آدم دیدن، این یعنی چی؟ و پر مخاطب ترین با اختلاف از نظر جامعه آماری که داره میبینه طرف. چرا داره میبینه؟ چون میگه آقا اینا واقعیته، به ما دنبال لوس بازی و ادا بازی نیستیم، دنبال آقا اصل کارتو درست رعایت کن. تک تک اینا برای من مهمه ها، یعنی تک تک این مواردی که پایتخت الان میبینی تک تکش واسه مهمه. مثلا طرف همین مورد دقت کن اینجا رو، تو همین مورد تستای داده رو مجددن با قلم حل نمی کنی. آقا میذاره مثلا 200 تا تست میزنه، امروز میزنه، فردا میشه اینا رو مثلا تحلیل میکنه. آقا تو وقتی تست رو میزنی، من تو کارگاه قبل گفتم 5 تا 10 تا 15 تا 20 تا، نه اون آدم خفنه که صبح 4 ساعت رو پشت هم تست میزنه بعد از اونش بعد بشه قله زده نزده رو بررسی کنه یا نه. آقا تحلیل وقتگیره، خب ببین یه سری کارا وقتگیره که نتیجه میده. و یه مسئله بسیار بسیار مهمه دیگه که دوباره خیلی ها بچه ها رعایت نمی کنی، که تو مسئله سرعته، یه مسئله آیا تو واقعا کرنومتر برای اجرای کارت داری؟ تعیین زمان می کنی واسه خوده که آقا مثلا من این کاره رو اصلا مطالعه از تستم نیست، این کاره رو میرم تو این زمانه انجامش میدم. واقعا می کنی این کار رو؟ نمی کنی. من میشینی مثلا پای خوندن و من چقدر میبینم غیر منطقی بعضی ها درس میخوان. آقا مثال دارم میگم، الان ما این هفته باید زیست 11 هم فصل 5 رو بخونن بچه های تجربی، زیست 11 فصل 5 که میشه ایمنی. آقا ایمنی چقدر وقت میخواد؟ تو باید بین بازی زمانی 6 ساعت تا نهایتا 10 ساعت ایمنی رو جمع بکنی. ببین من حتی نه تو نمیدونی، من خیلی زیاد دارم میبینم، خیلی زیاد دارم میبینم. دیشب با 3-4 تا از بچه‌هاش هم چت میکردم، آقا برنامه مشاور قبلی تو بفرست ببینم. من برداشت بازی زمانی تعریف کرد، گفته تو این زمان باید اینو بخونی. بعد میگم خدایا این احتمالاً خودش نمیدونه این چه فصلیه، نمیدونه مثلا فصل گوارشو گذاشته تو 2 ساعت بعد تو بخونی. خب چجوری 2 ساعت بخونه؟ یا مثلا اومده گذاشته 45 تا تست ادبیات تو 1 ساعت و نیم. آقا مگه میشه اصلا؟ به خدا شدنی نیست بچه‌ها. یعنی واقعا یه وقتی، ولی اگه یه نفر مثلا ایمنی رو بیاد بذاره 15 ساعت، اون کار کار اشتباهی میشه، اون کار کار اشتباهی میشه. یه چیزی رو خوب دقت کن، یه وقتی هم برنامه سنگینه، ببین من هیچ وقت، الان یه نفر میگه چرا اصلا پس خودت میذاری، من هیچ وقت اصلا اعتقاد به برنامه زماندار ندارم که آقا مثلا به تو بگم از این ساعت تا این ساعت تو اینو برو بخون، از این ساعت من حجم مشخص میکنم، خودتون میایید بعضیا دست میبرید تو برنامه. متاسفانه این موضوع رو خیلی داری.
بعضیاتون میاد نظر میده آقا اینا این کارو بکن، آقا من میدونم چیکار بکنم دیگه. به مثلا بچهای مشاوره حضوری من، تو فکر میکنی، فکر میکنید واقعا یه دونه سوال میشه گذاشت اینجا مهدی؟ یه سوال چهار گزینه‌ای میشه گذاشت؟ نمیشه، دوتا سرور نمیشه. آها تو اونجا میذاری بچه ها بزن. آره ببین بزن، من برنامه یه بچه حضوری تو چند دقیقه مینویسم. بزن اینو، گزینه گزینه داری میزنی؟ میزنی اون تو؟ میبینن بچه ها اون وقت؟ آها من اعلام کنم. گزینه یک کمتر از 5 دقیقه، گزینه دو بیشتر از 10 دقیقه. برنامه هفتگی بچه حضوری، کمتر از 5 دقیقه، بیشتر از 10 دقیقه. حضوری ها به من بزنن بچه ها، اون حضوری ها که منو میبینن، حضوری ها اینا ها. بچه ها دقیقه رو بزنید، اسم بچه حضوری ها مشخصه، دقیقه رو بزن. دقیقه من تو چند دقیقه برنامه تو رو مینویسم. هفته دسته گزنه یک زدم. بچه حضوری ها بزنم اسمش رو ببینم. حضوری ها بگن بچه ها، فقط یه ذره چت آروم شه. بچه حضوری بالای 6500 کسی هست اینجا الان دست بیاره بالا، من بیارمش بالا. بذار اینها بچه ها هستن دیگه، حضوری ها اینجا الان من پیداشون کردم. من برنامه هفتگی در تو 3-4 دقیقه می نویسم. یعنی خودش داره مثلا بعد 5-6 جلسه میاد خودش برگاش میزه آقا چی کار کرد، چی نوشت، بعد فهم کنه مثلا غلط قلوب داره نگاه میکنه سوال می نه و سوال نه. چرا؟ چون زیاد نوشتم دستم تون شده، کارم این بوده دیگه، شغلم این بوده، هیچ چی دیگه هم نداشتیم. این الان دقیقا درست حد سری. من برنامه هفتگی یادم دقیقا تو کمتر از 3-4 دقیقه می نویسم. مثلا بچه اصفهان می دونن، یه دقیقه موزیکا قطع کن، بچه های اسپا میدم. مثلا من تو یه روزم 70 نفر برنامه میدم، 70-80 نفر برنامه میدیم. چرا؟ چون دسته تون شده. ببین پس برنامه نوشتنه یه بخش کاره، بخش عمده کار ما چیه؟ ولی مثلا مال بعضی آقا اینجاشو میشه این کارو بکنی، اونجاشو میشه اون کارو بکنی، اونجاشو فلان کارو میکنی، میزنه همشو خراب میکنه. تو رو خدا اونایی که آنلاین هستی غیر روزی نظر ندید، هی نظر میدی نظر میدی نظر میدی، آخر اینم به جای که نظر من غالب بشه نظر خودش غالب شد به برنامه. اون این که گفت آقا خودت همینجوری میزنی، من برای هیچ کسی برنامه زمان داره که از این ساعت تا این ساعت اینو کار کن، از اون ساعت تا اون ساعت، اصلا اعتقاد بهش ندارم. ولی خب در واقع ندارم دیگه، اعتقاد ندارم دیگه. خب چطور به من یه نفر میپرسه ضریب پوشی مهمتره؟ چطور ببند؟ ضریب پوشی مهمتره یا پشکا؟ ببین یه سوال دارم، آیا تو ضریب پوشی تو میتونی تغییر بدی؟ ضریب پوشی تو میتونی تغییر بدی؟ نه. پس بهش فکر نکن. تو رنگ چشم تو میتونی تغییر بدی؟ نه. پس بهش فکر نکن. وقتی چیزی رو تو نمیتونی تغییرش بدی، پس ذهنت درگیرش نکن. ولی تو میتونی پشتکارتو بیشتر بکنی، تو میتونی پشتکارتو بیشتر بکنی. یکی از اساتید ما چند وقتی بیشتر حرف قشنگی زد، گفت شرایط اقتصادی جامعه روز به روز داره بدتر میشه، آیا تو کاری هستی تا شرایط اقتصادی رو بهتر کنی؟ نه، من یه معلم ساده. گفت پس آدمای جامعه که تو شرایط اقتصادی سخته باید چیکار کنن؟ درآمدشون رو بیشتر کنن، تلاششون رو بیشتر کنن، زحمتشون رو بیشتر کنن. این کاری که تو میتونی انجام بدی وظیفت اینه. ببین مثلا من داوطلب داشتم رشته پزشکی دندون دارام قبول نشده، پیراپزشکی قبول شده، ولی خیلی خوشحال بوده. چرا؟ چون اعتقادش بر این بوده که من از تمام توانم استفاده کردم و این شد. ما به دو دلیل افسرده ایم، حالمون خرابه، اون حال خوبه واسمون نیست. دلیل اولی که حالمون خرابه چیه؟ دلیل اولی که ما از عملکرد خودمون راضی نیستیم، حالمون خراب میشه. میگیم آقا توان ما بیشتره، ما متاسفانه اون توان رو نمیذاریم. یه سوالی که این روزا خیلی پرسیده میشه،
خیلی پرسیده میشه، اینه که از الان شروع کنم میشه یا نه. یه سوال دارم، اینو دقیق به من پاسخ بده که ذهنت آزاد بکنی و دیگه درگیر هیچ موضوعی نشه. از الان شروع کنم میشه یا نه؟ آقا من فرض میکنم آقای A، آقای B، خانم C و خانم D از الان شروع میکنن، رتبهش میشه مثلا 1100، بی هم تلاش میکنه رتبهش میشه 3800، سی هم تلاش میکنه رتبهش میشه 4200، دی هم تلاش میکنه رتبهش میشه 8000. چهار تا آدم که فرض کن پرسیدن و این آدم ها احساس و عاطفه هیچی تو وجودشون نیست و تلاش کردن، شی بودن، انسان نبودن، شی بودن، تلاش کردن، این شده 1100. 1100 شده. خب مثلا رفته پزشکی دانشگاه گیلان قبول شده، این اولی، این شده 3800، این شده 3800. پزشکی دندون دارو هیچ جای ایران هم قبول نشده، این چیکار کرده؟ مونده پشت کنکور، رفته واسه 402. این 4200 رفته دامپزشکی و این 8000 رفته پرستاری سراسری. خب یه چیزی بچه ها، یه آدم ای هم بوده هیچی نخونده، همون حالت 30000 شو بود. یه آدم هم بوده اوضاش از این خرابتر بوده، 90000 آورده. خب یه سوال، آقا تو اگه جزو هر کدوم از این دسته ها باشی، خوش ما معلوم نیست کدومش در میای که، ولی مسئله اینجاست که تا دی در میای. خب آقا یه مسئله، من نه پرستاری میخوام نه دام میخوام، تو با 3800 بمونی سال بعد بهتره یا با 90000 بمونی سال بعد بهتره؟ دو حالت داره دیگه، یا تو مهر 401 میخوای دانشجو بشی یا نه ممکنه یه سال دیگه بمونی. خب هر چقدر با رتبه بهتری بمونی اوضاع بهتره. و خیلی از آدمایی که جالب این سوال میپرسن که بخونم میشه، طرف مثلا میره 12000 میاره، خب پزشکی دندون دارو که نمیاره. بعد اون موقع میگی تو که اون موقعی میپرسید آقا پزشکی پزشکی، پس الان 12000 بودی، کسی که سال اول 12000 بوده سال دوم اگه حرف گوش بده قطعا زیر 2000 میاره. خب پس تو وایس سال بعد زیر 2000 بیار. یه دفعه میبینی سر از مثلا علوم آزمایشگاهی در بود، پس تو همش حرف بود. تو واقعا به این مورد اولی که ما گفتیم آقا تو واقعا عشق و علاقه نداری، عشق و علاقت اون نبود، تو میخواستی این مسیر رو طی بکنی. گرفتی داستان ذهنی چیه؟ یعنی من خیلی وقتا وقتی میگم آدم ها رو کیس های مختلف رو بررسی میگم چه جالبی، یه میگو پزشکی بخونم میارم آخر سر از اونو مازمش که در بودو تا پزشکی میخواستی با میستدی چه بس رفتی، پس تا عدا شو در می. مسئله بعدی دقت کنید بچه ها، ما به حال خوب رسیدیم، انگیزه ای که منجر به عمل بشه. بعضی الان جمعه کارگاه تمام شد میگه آقا من از فردا میتره کنم، یه دفعه فردا شروع کنه بهانه آوردن. یه مسئله دیگه واسه این داستان حال خوبه میدونی چیه؟ عدم بهانه تراشی. بعضی ها میگن آقا پدر و مادر اینجا نقشش چیه؟ ببین اینجا رو امیدوارم پدر مادر این تیکه رو گوش ندن. ببین پدر و مادر 0% داوطلب 100%. نگاه کن، داوطلب به علاوه تلاش می شود موفقیت. حالا پدر و مادر کجا اضافه میشه؟ پدر و مادر اینجا فقط کاتالیزگرشه، سرعت این آدم رو بیشتر میکنه.
سرعت این آدم رو بیشتر میکنه. به من خیلی وقتا از همین بچه های آنلاین وقتی که وقت انتخاب رشته میان تهران، من میبینم پدرم اصلا سواد خوندن و نوشتن عادی رو ندارن، ولی بچه رتبه زیر 1000 آورده. من میگم چند تا بچه‌ایم که 6 تا بچه‌ای. برای من درک این که یه آدم تو خونه ای که مثلا 4 تا بچه، 2 تا حالا ازدواج کردن، 4 تا بچه هست و الان نافتل معترض 7000 میاره، من نمیتونم درک بکنم اون تو چه شرایطی درس میخونه. دمش گرم با اون غیرتش. ببین یه وقتایی واقعا بعضیا، پس ببین، بعد بعضی هم فقط میخوان عامل درس خوندن. یه چیزی رو یادت باشه، توی که اینجا نشستی امروز 8 بهمن بهت میگم، اگه نتیجه نگرفتی تو کنکور 100% مقصر خودتی، ولی اگه نتیجه گرفتی تو کنکور تمام ابزارهای دورت به تو کمک کرده که تو نتیجه بگیری. این قانون کنکوره. نتیجه نگرفتن تو 100% برمیگرده به خودت، نتیجه گرفتن تو به عوامل اطرافت هم بستگی داشته. مثال، طرف منبع خوب استفاده نمیکنه. خیلی از وقتا من دانش آموز آزمون آزمایشی درست انتخاب نمیکنه. وقتی آزمون آزمایشی درست انتخاب نمیکنه، عملا تو جو رقابتی سنگین نیست. وقتی تو جو رقابتی سنگین نیست، مسلما خیلی نمیفهمه کجای بازی قرار داره. من به اون داوطلبی که امروز چه شاگرد خودم بودی چه نیستی، اینجا هستی، دارم یه حرفت میزنم. آقا گذشته تا امروز 8 بهمن اهمیت نداره. چه شاگرد خودم بودی خیلی خوب بودی، چون ممکنه مثلا آقای ایکس که امروز مثلا خیلی خوب بوده بیاد تو ماهای آینده خراب بکنه. و ما خیلی این مسئله رو دیدیم، چون بهمن و اسفند یه پرتگاهه، یه پرتگاهه. مگه در کرونا آدم سالمی که هیچ بیماری زمینه‌ای نداشت کرونا نگرفت و فوت نکرد؟ خیلی از داوطلبین کنکور هم هیچ بیماری زمینه ای ندارن، ولی تو این بهمن اسفند بازی از دستشون خارج میشه، اساسی هم خارج میشه، به خاطر همون یأس و ناامیدیه. مثل یه برزخ میمونه. بهمن و اسفند خاصیتش برزخ گونه است، خاصیتش برزخ گونه است. ببین بعدی دیگه طرف افتاد تو آزمون جامعه، یعنی من از دانش آموز متوسط رو به بالا خیالم راحت بشه که بهمن اسفندش رو طی بکنه، دانش آموزه اصلا بگو ضعیفم باشه، بندازمش بعدی تو آزمون جامعه، نخوادم پیشرفت میکنه، نخوادم پیشرفت میکنه، اصلا دست خودش نیست. آزمون جامعه دی بعضیاتون زدی دیگه، دیدی چقدر روش کردی؟ تازه دی چند تا زدی؟ 10 تا زدی. تو فکر کن 70 تا بزنی چه قوقایی صورت میگیره، چه معجزه‌ای رخ میده. پس این موارد حواستون باشه. و یه خواهش جذابی که از تک تکتون دارم، خواهشم اینه بچه ها، شما این مواردی که الان میگم و هر روز با خودتون یه مراقبه بکنید. آقا مراقبه یعنی چی؟ آقا یک ساعت مطالعه‌مو چک بکنم. گفتم مکتوبم باشه 12 و 13 و 14. تو کارگاه های قبل گفتم فرق 2 ساعت ببین، ولی بعضی ها هستن 2 ساعت خیلی زیاد میشه. 150 روزه 2 ساعت، 7 ساعت میشه 300 ساعت. 300 ساعت تو 150 روز فرقشه، خیلی عدد درشته. تو 300 ساعت هر آزمون جامعه با تحلیل 14 ساعت وقت میگیره. ببین 300 ساعت تو اگه روزی 15 ساعت مثلا بگیم اون آدم درس بخونه، یعنی اون آدمی که 2 ساعت 12 ساعت میشه 14 ساعت، ببین 20 روز بیشتر وقت داره، 20 روز بیشتر وقت داره. خیلیه 20 روزا، 20 روز یعنی 20 تا از اون جامعه بیشتر. خیلی حرفه ها. تازه الان متدی که نوشتم شد 15، من تا الان اسمی از 15 نیاورده بودم هیچ وقت. 12 تا 15 چقدر فرق؟ 3 ضرب در 150 450. 30 روز شد میشه که یه ما بیشتر وقت داریم. فرق 12 تا 15. مثلا من داوطلب دارم الان 12 ساعت میخونه، یه بارم بعدش مامان و باباش آورد که آقا من دیگه زورم 12 به من گیر نمیاد. گفتم باشه خب دیگه وقتی مادر پدر آوردی، پدر میگه آقا گیر ندید بهش، بذارید همین عدد بمونه، ولی خب خودت چه اتفاق میافت؟ و تو یه چیزی بهت بگم، اون 2 ساعت رو چی میکنی؟ ببین سخت‌ترین کار دنیا و عذاب آورترین کار دنیا و رنجاورترین کار دنیا درس خوندن برای کنکور ایران.
من سختی‌های زیادی رو تو زندگیم چشیدم، ولی هیچ کدومش به اندازه سال کنکور درس خوندن سخت نیست. خیلی سخته، خیلی سخته. اون آدمی که درس خونده اون رنج رو میفهمه چیه، اون رنج رو. من اصلا نمیتونم چیزی جز سال کنکور رو مثلا درک کنم. من درک نمیکنم مثلا یه کسی که مثلا رزیدنت قبول میشه چه سختی هایی تحمل میکنه، ولی من اون آدمی که کنکور قبول میشه رو میدونم چه سختی ها چه فشارهایی رو داره تحمل میکنه. الان مثلا دیروز یه پدر اومد، آقا این دختر عمش هم دکتره، اینم توانشو داره دکتر شد. آقا این مثلا جمله‌ای که الان شما به کار بردی چه کمکی به من میکنه، چه کمکی به بچت میکنه؟ اینی که میگید آقا بگید پدر مادر، پدر مادر حرف میزنه. ما در گذشته میومدیم تو سیستم کار یه سری کارگاه ویژه پدر مادر رو میذاشتیم. و جالب اینجاست باز دوباره 95% پدر مادر ها روحیه تفکر اعتقاداتشون همونی بود که بود. چرا؟ چون بالای 40 سالشونه و آدم ها بعد از 35 سالگی سطح سلیقه‌شون تفاوت نمیکنه. شما نگاه کن مثلا پدر تو موزیکایی که تو گوش میدی اصلا دوست نداره. چرا؟ موزیکای قدیمی رو دوست داره. چرا؟ چون سلیقه آدم ها بعد از 35 سالگی ثابت میشه، تفکراتشون اعتقاداتشون دچار جمود میشه، تغییر نمیکنه. تو 4 سال پیش مثلا یه چیزی رو دوست داشتی، الان یه چیز دیگر رو دوست داری، 4 سال دیگه هم یه چیز دیگر رو دوست داری، درگیر نیستی. یه سوال، آیا پدرت یا مادرت بعد 40 سالگی، بعد 35 سالگی نوع پوششش، سبک پوششش، نوع آرایش مو و صورتش تغییر کرد؟ نه، قانون روانشناسی دنیاست. بعد 35 سالگی آدم ها دچار جمود میشن. تو 17 سال وقت داری، من 2 سال وقت دارم، تغییر نمیکنه، همون میمونن دیگه، همون آدم قبلشون دیگه، تا اون لحظه عرض شدن همون میمونه، تغییر دیگه نمیکنه. پس دنبال تغییر دادن اونا نباش. دنبالت مثلا یه نفر که آقا خونه ما خیلی مهمون میاد، آقا خیلی مهمون میاد مثلا دارن، یا به مامان تو میگم خیلی مهمون نیاد، آیا اتفاق میفته؟ نه، دوباره باز اونا میان. تو باید یه راه در رو پیدا کنی واسه خودت. خنددار نیست مثلا شهریور سال بعد بگم چرا نه چه نگفتی، بگی به خاطر این دلیل مامانم، اون دلیل بابام، اون اتفاق. اختلافات خانوادگی ممکنه تو 20% خانواده ها پیش بیاد. آیا اون داوطلب باید خودشو درگیر این قضیه بکنه؟ من سال گذشته داوطلب داشتم، پدرم دم عید از هم جدا شدن، ولی داوطلب کار خودشو کرده، با آرامش کار خودشو پیش بوده. سخته، خیلی سخت‌تر از بقیه است، ولی خب کاری نمیتونسته بکنه. و من دوست دارم این موضوع رو از ذهنی بپذیری که هیچ وقت اون مسیر موفقیت تمام عوامل تحت کنترل تو نیست. این اشتباه خیلیاتونه، میخواید همه چیز رو تحت کنترل در بیارید. نمیشه چنین چیزی، هیچ وقت نمیشه. تو فردا درس میری دانشگاه، درس تو میخونی، میای بیرون، آقا تو محیط کار مگه همه چیز تحت کنترل توئه؟ فرض کن تو امروز مثلا یه رستوران خیلی شیک و درجه یک و خفنی تأسیس کردی، مشتری‌ها زیاد شده، کار و کاسبیت خیلی خوب شده، 2 سال بعد یه دفعه میان در نزدیکی تو یه رستوران خیلی خفن‌تر از تو میزن، تو چیکار باید بکنی؟ تو باید عوامل غیر قابل کنترل رو در نظر نگیری. اون لحظه که اون اتفاق بحران رخ داد، حالا به فکر بهتر کردن خودت بشی. تو که نمیتونی با اون رقابت بکنی الان تو اون زمان، تو باید با خودت رقابت بکنی. اون ساخته رستورانش رو تأسیس کرده یا افتتاح شد، اتفاق دیگه. فرض کن مثلا تو در ساختمون پزشکانی هستی، ایشالا چه جذابه، توی ساختمون پزشکان هستی، خب تو شهرستان خودتون، تو شهرستان دکتر معروف ها مشخصن دیگه. مثلا چطور باز کن نفر اولو بگیم که دکتر میشه، چطور باز کن مهدی اولین اسمی که اومد، اسم و فامیل ببینم، آقای دکتر علی شیریان. آقای دکتر علی شیریان در 32 سالگی رفته در شهرشون، آقای دکتر دانیال اسماعیلی، خانم دکتر مینا پاکرو رفته در شهرشون داخل یک ساختمان پزشکان، باباش پول هنگفتی بهش داده، رفته اونجا مطب زده. بعد دکتر معروفه شهر که 30 سال بیشتر از این آدم سابقه شه،
اومده دقیقا واحد روبروی مطب گرفته. ببند چطو. خب تو چی کار میخوای بکنی؟ عامل تحت کنترل توه؟ تحت کنترلت نیست که. ببین چون روز کنکورم مثلا ما پارسال داوطلب داشتیم، دو شب قبل از کنکور متاسفانه باباش دچار نارسایی قلبی میشه. خدا رو شکر الان پدر در سلامت کامله، ولی اون بچه کنکورش از دست داد. اینو پس تو ذهنت داشته باش. من این جمله رو هم بنویسم و دوست دارم این جمله واقعا تو دیوار اتاقت باشه. این جمله رو خوب دقت کن که من دوست دارم واقعا از ذهن اینو بپذیری. همه عوامل تحت کنترل نیستن، برخی عوامل خارج از کنترل هستن. ببین اینی که میگم شخصیت شخص، مثال دارم میگم، ما تلگرام اونو زدن اون اتفاق بابتش افتاد. آیا تحت کنترل بود؟ نبود. میتونستیم بشینیم قصه بخوریم، وای بچه‌هامون دوباره بعد دونه دونه بشینم سیوشون بکنم، وای برنامه‌شون از دست رفت، وای اطلاعاتشون رو همه رو داشتم پین کرده بودم فلان چیز، همه کاریش نمیتونستم بکنم. من قصه میخوردم از همون دقایق اولی که این اتفاق افتاد، بلافاصله به فکر افتادم. ببین اتفاقی دیگه میفته که مثلا زانو قم بغل میکردم، خب حالا مثلا این آدما بی برنامه بمونن. و من چقدر حال کردم با بچه هایی که تو این در واقع 24 ساعتی که دیلیت اکانت شد و تلگرام پرید، متاسفانه که من میدونم چرا این اتفاق افتاد، طرف دیدم من گزارش شبش رو فرستاده، گزارش صبحش رو فرستاده، استاد کارگاه رو میبینم دمت گرم. چقدر حال کردم با طرف، با اینکه من اصلا نه پیامی نده بودم. چرا؟ چون به وظیفه خودش عادت کرده، به وظیفه خودش عادت کرده. من یکی از آرزوهایی که واسه تک تکتون دارم اینه که به اون اندازه از قدرت برسید تک تکتون که هر کدومتون کسب و کار شخصی داشته باشید واسه خودتون، خودتون واسه خودتون باشید. ولی مستلزم اینه که تو بری تو جاهای مختلف اول تجربه کسب کنی، ولی به جایگاهی برسی که کسب و کار شخصی خودتو داشته باشی. چرا؟ برای اینکه ایده های خودتو بتونی تو کار اجرا بکن. مثلا طرف میگه آقا نظرت چیه پزشکی ارتش؟ میگم خوبه، ولی من دوست دارم تو آزاد، و من ترجیح میدم مثلا به پزشکی ارتش که بتونی واسه خودت شخصی کار کنی. خیلی جذابه ها. مثلا میگه آقا نظرت راجع به دانشگاه بورسیه ای چیه؟ من نظرم منفیه، ولی ممکن تو دوست داشته باشی. مثلا از هم مثلا آقا نظر داشته به فرهنگیان چیه؟ من خودم معلمم، ولی معلمیم که الان 12,000 نفر آفلاین کارگاه میبینن، 10,000 نفر آنلاین میبینن، 22,000 نفر. اگر میرفتم معلم مدرسه میشدم شاید کلن سالی 100 نفر آدم به حرفای من گوش میداده، 100 نفر آدم. من میگم اگرم معلمی رو دوست داری یه کاری کن، رشته مورد علاقت رو در دانشگاه تهران، در دانشگاه شریف، در دانشگاه شهید بهشتی، در دانشگاه علم و صنعت بخونی، تا مقاطع دکترا ادامه بدی، استاد دانشگاه بشی، اون وقت آدمهای خیلی خفنتری. اصلا برو استاد دانشگاه تربیت معلم شو، دوست داری معلم تربیت بکن، دوز خدمتت بالاتر بره. این نظر شخصی مه، ولی تو ممکنه مثلا به کم قانع باشی، به کم راضی باشی. یه معلم ریاضی داریم مثلا 20,000 نفر میبیننش، یه معلم ریاضی داریم مثلا 100 نفر آدم میبیننش. خیلی فرق داره این دوتا، خیلی فرق داره. ولی خب تو تصمیم با خودته. من نظر شخصی خودم گفتم و خواهشم ازت اینه قدری قدرتمند بشی که بتونی کسب و کار شخصی خودتو داشته باشی. و اینم تو ذهنت داشته باش، اگر پات به تهران باز بشه، برای رسیدن به کسب و کار شخصیت مسیر 10 برابر آسون تره، علی‌رغم اینکه تا وقتی تو شهرستانی همه از تهران میترسوندت. تهران خیلی مسیر روش راحت تره، چون کار خوب تو در تهران دیده میشه. ولی خیلی وقتا تو بعضی از شهرستانه انقدر فضاها بسته است و تحت اختیار یه سری افرادیه که بالاخره اونجا قدرتمندترن، بالاخره سیستم های فامیل بازی و پارتی بازیشون سنگین تره و اجازه روش به خیلی ها نمیشه.
اینه، پس حواست باش. یک، کسب و کار شخصی خودت. دو، ورود و رسیدنت به تهران. چون سرعت رشدت خیلی بالاتره، چون پایتخت کشورت. و تو هر کار خوبی که ارائه بدی 15 میلیون 20 میلیون نفر مخاطب داری. فقط تو تهران داری. به علاوه اینکه ما مگه کم داریم پزشکایی که در تهران هستن و مریض از شهرستان واسه شون میاد تهران؟ خودت تا حالا پدر مادر ایشالله که هیچ وقت کارت به بیمارستان و دکتر نکشه، نیومدی تا حالا واسه این اتفاقات تهران؟ آقا مهندسی چی؟ مهندسی هم 100% راحت تره. حقوق چی؟ حقوق هم خب بالاخره تو با مشتری سر و کار داری، روانشناسی با مشتری سر و کار داری. پس اینا رو خواهشان حواست باشه. یه وقتی شل داری کار میکنی ولی میدونی چیه؟ یه موقع هم هست نه، یه آدمی زورش رو میزنی میگه دیگه ته زورم همین بود، من با اون آدمه کارم و همیشه حالش تو زندگیش خوبه، چون به خودش مدیون نیست. ولی بالغ بر 95% شماهایی که الان دارید این برنامه رو میبینید به شخص خودتون مدیونید، به شخص خودتون مدیونید، به پدر و مادرت مدیونی. اصلا پدر و مادرم بذار که نه، خودت، خودت. چرا واقعا؟ چون همین مواردی که الان گفتم رعایت نمی‌کنی. پس واسه همینه. ببین اعتقاد من اینه. آقا مثلا من زنگ می‌زنم به مادر تو همین درس می‌خونه. چیکار می‌تونه واسط بکنه؟ جز این که نگران، حالا دنبال چی هم؟ دنبال اینم که آقا این لااقل این آدمه که قرار نیست چیزی بشه. لااقل حال خوب مادرش الان خراب. چرا بهش بگی؟ مادر حالا هی پیگیری کنه، بعد جو خونه متشنج میشه، پدر حالش به هم میریزه، اعضای دیگه خانواده حالشون بد میشه. ولش کن، این آدمه خودش بلده، میره کنکور رو میده، به همم علکی میگه استرس داشتم، در جامعه ایران هم این مسئله همه گیر میشه و شایع میشه که آقا سر جلسه کنکور استرس گرفت خراب کرد. در صورتی که سر جلسه کنکور هیچ استرسی من تا حالا ندیدم کسی بره سر کنکور استرس بکشه. یعنی من اگه مثلا مهدی پهلوانیان میره سر جلسه کنکور میفهمم رتبش چند میشه. شاید مادرش نفهمه، شاید خودشو بزنه به نفهمی مثلا کابلو بگیره، ولی من که میفهمم این آدمه چیزی نمیشه. البته مهدی پهلوانیان از ادمینای خفن واسه چپ چپی هم نگاه که آب بشتمه. آره دمت گرم مهدی. از بچه با حالاست، امروز اگه به من زنگ نزده بود اصلا کارگاه امروز برگزار نمیشد. اینه داستان رفقا، اینه داستان. نچرخید. مورد بعدی دقت کن. دست درد نکنه، دمت گرم عشق ما. نام چند نمی شد بچه ها؟ چهارده همی. اینا همه به همون اندازه‌ای که بهت میگم مخربن. موبایل، دوست و روابط احساسی عاطفی به همین میزان مخربن. ببین یه چیزی بهت بگم، تو بحث رشد کسب و کار خب در دوره های کوچینگ میگن کوچینگ نه کنکورا. تو دوره کوچینگ آدمه 30 سالشه، 35 سالشه، 40 سالشه، میگن درگیری در روابط عاطفی میتونه به کسب و کار شما لطمه بزنه. خیلی ها دوره های کوچینگ دنیا دانشگاه پاریس داره این موضوع تدریس میشه، سرفصلشه روابط. حالا به یه بچه کنکوری با این همه سطح فشار زمان کم رابطه عاطفی ضربه نمیزنه؟ میزنه. و جالبه خیلی از رابطه عاطفی مادرها میدونن، بعد میان به آدم پیام میدن که آقا به اینو کمکش کن.
طرف خانم هر شب داره توی جای گزارشکار ساعت مطالعات دادتست از شکست های عشقیش تعریف میکنه که این اتفاق تا اون اتفاق معلومه تو قرار نیست چیزی بشی، یا فراموشش کن بذارش کنار، یا دیگه خودتو درگیر کن دیگه. دوست ببین تا اگه گره بخوری به دوست، دوست بدبختت میکنه این پیما. بعد کنکور برو دنبال دوتا دوست خوب واسه خودت داشته باش، ولی الان تو این پیما بدبختت میکنه، تو این پیما بیچارت میکنه دوست، بیچارت میکنه، جایی نمیره. آقا این همش با دوستش تلفنی سو، همون تلفنیه بدتره، موبایل که دیگه اصلا نگم دیگه. واقعا آقا حتی اکثر استفاده از موبایل چقدر؟ 15 دقیقه. نکن این، نکن. ببین این شاید یکی از مخربترین عامل هست، ولی اینا ببین مثل یک کلکسیون کنار هم. مورد 15 هم چیه؟ ننوشتن و مکتوب نکردن ایرادات و اشکالات روزانه و هفته. آقا از یه سوراخ یه بار گزیده شدی، نذار دوباره گزیده بشی، بنویس. بچه ها بهش میگن چی؟ بهش میگن مدیریت دانش. مدیریت دانش کن. آقا چجوری مدیریت دانش بکنم؟ بشین هر تجربه منفی یا مثبتی که به دست بده، امروز مثلا از من شنیدی رابطه عاطفی بهت لطمه میزنه، نیازی به خداحافظی هم با کسی نداری، بزن بلاک کن، 5 ماه دیگه برو دنبالش، تمام. مدیریت دانش بنویس. زدم بلاک کردم، تموم کردم، جوابم نمیدم، یه سری در واژه هایم به کار دادم که دیگه طرف خودش هم برنگرده، دلی واسه برگشت، تموم شد. بنویسین. و هر روز روزانه بخوان و چک کن. روزانه بخوان و چک کن. بنویسی بل میکنی میری. موردی بنویسا، نشینی قصه بنویسی ها، نشینی قصه بنویسی، موردی بنویس. این مورد داشتم، این مورد داشتم، این مورد داشتم، که تصمیم بگیری و سعی بکنی این قضیه رو حلش بکن. این قضیه حل شدنیه. ببینید بچه ها، ما الان 50 روز مفید تا عید وقت داریم. 50 روز مفید رو اگه بیایم دقیق با هم چک بکنیم، نگاه کنیم 50 روزو، یه دقیقه تو رو خدا نگاه کن 50 روزو، 50 ضرب 15 چقدر میتونه جذاب باشه واسه تو؟ یه سوال، آقا این 15 از کجا میاد؟ خوب دقت کن. 750 ساعت شد مطالعه. خب حالا این 750 ساعت مطالعه، اگر من بذارم همون حالت قبلی میسم جذاب تر میاد، یه ضرب در 10 هم قبلش بذارم، هر ساعتش 10 تا تست بشه، میشه چند تا تست؟ 7500 تا تست کمه. تازه تو ممکنه مثلا تو یه ساعت مثلا بیای 40 تا تست بزنی، یه ساعت هم ممکنه فقط مطالعه بکنی تستی نزنی. 7500 تا تست کمه. ما چند تا از 12 زدیم با دیمرک به تسلط کامل رسیدیم؟ 2500 تا. آیا 7500 تا از 12 نیم سال 2 از 11 و از 10 بزنیم جمع نمیشه داستان؟ قشنگ و خوشگل جمع شده داستان. پس ببین 15 ساعت روزانم شد، 50 تعداد روزم شد، 10 میانگین هر ساعت تست، جمع شد چقدر؟ 7500 تا تست. من با چند تا جمع کردم؟ 2500 تا 12 رو جمع کردم. چقدر پیشرفت کردی؟ چقدر روش کردی؟ خب بیا اینجا همین حرکت رو بزن. گفتم میانگین ساعت 10 تا ها، یعنی ممکنه مثلا تو 10 ساعت یه روز بخونی تست مثلا توش کم باشه. پس وقت کم نیست، کوتاهی نکن. برای پرواز کردن تو 2 تا بال لازم داری، همین، با اون حال خوبه که بهت گفتم مواردشو.
روحیه، امید، انگیزه، حال خوب، انرژی. اونایی که دوازدهم دیمرگو نزدندم میتونن دیمرگو تهیه بکنن. دوازدهمی که میذاریم مثلا اینا که میخوان تو طرح TNT اضافه بشن، دوازده دیمرگو از همون دیجیتال علوی سفارش بدن که دیمرگو داشته باشن، که ما اگه خواستیم دوازدهم بذاریم تو برنامه و تو سرفصل، دیمرگ دستشون باشه دیگه. ما مثلا تو دوازدهم دیگه مثلا نمونه سوال و اینا داریم، ولی دیمرگ اولویت اساسی مونه. دیمرگ اولویت اساسی. چطو باز کن، موزیکو پلی کن، ببینیم اینا پرواز میکنن یا نه. 50 روز، 50 روز واسه پرواز. ایشالله که این اتفاق بیفته. به به، امیدوارم واقعا این 2 هفته رو عالی برید. بچه های TNT هم از جمعه شروع میشه، بچه ها جمعه هفته آینده که میشه 15 بهمن، از 15 بهمن ما استارت میزنیم. راجع به اردوی نوروزی هم تا 10 روز آینده همه رو اعلام میکنیم، نگران نباشید. آره، بچه هایی هم که پروفشنال یعنی یا شاگرد مشاوره الان، اگر میخوان از کارگاه ها استفاده بکنن، میتونن تو طرح TNT شرکت بکنن. این 50 روز تا عید عاشقونه بساز. این 50 روز بچه ها، تو رو خدا اینو من گفتم دیگه، ثبت نام فقط 021-91-20-80-20 واسه ثبت نام TNT مشاوره، فقط همین شماره. اونی که جنگجوه بیاد، دانش آموز قرزن و اصلا اینجور دانش آموز به درد TNT نمیخوره ها، اونی که جنگجوه بیاد. چون من حوصله کسی بخواه آقا من استرس دارم فعلا، آقا دیگه هر شب کارگاه سیگه، چه استرسی میخوایی داشته باشی؟ بریم لذت پرواز رو تو این 50 روز ایشالله با هم بچشیم. گلادیاتورا این 2 هفته رو عالی کار کنید که ایشالله جلسه آینده 22 بهمن یه انفجار خوب تلاش و تست و پشکار و کوشش رو از تک تکتون ببینم. دم تک تکتون گرم، خیلی حال کردم بایتون، امیدوارم خیلی عالی قدم بردارید و خیلی درجه 1 پیش برید. فایل دستنویس و مهدی پهلوانیان عزیز میذاره رو پنل، میتونید بنویسید و داشته باشید. خسته نباشید بچه ها، خدا نگهدارید.